86 من نارنجی رو راه اندازی کردم. پربینندترین سایت اخبار تکنولوژی به زبان فارسی بود. در نهایت هم یه روزم ریختن ما رو گرفتن و نارنجی و کل شرکت و همه چیز رو بستن و تموم شد. کردن زندان. یه بابایی مثلا 50,000 نسخه از این تبلت ها آورده و با خاطر مثلا ریویوی ما این فروش نمیره. مثلا نمونهش الان MKBHD دیگه که عملاً داره کمپانی برشکست میکنه. ما از نظرشون اینقدر خطرناک بودیم. من 3 ماه انفرادی بودم. شما چهره عزیزانتو فراموش می‌کنی. بعد یعنی مثلا من فکر میکردم که مثلا پدرم چه شکلیه، مادرم چه شکلیه، همسرم چه شکلیه. بعد یادم نمیومد توی 4 سال به اندازه 40 سال من واقعا تجربه زندگی کردن به دست آوردم. به دیوار گیر میدم یعنی قیمت خونه و ماشین رو بردار. میدونی به دیجی کالا اصلا گیر میدن چرا زیر قیمت پایتخت داری مثلا میدی. یعنی از این داستانا زیاد داریم. یه حس جالبش اینه وقتی گرفتن همون لحظه گفتم که چه جالب، همه دستام تیک خورد. چند شب اول منتظر بودم که در واقع بلای سرم بیاد و به قول معروف برم به دیار باقی. یه واقعیت رو باید بگم. ولی این تو قانون نبوده اون وقت خب قاضی چجوری اینو تایید میکنه؟ اجازه بدین سوال شما رو جواب ندم چون آره. سوالت بعد دوباره یه اتهام جدید از تو پاسخ من در میاد برای این سوال. اسپانسر این قسمت از پادکست طبقه 16 شرکت لیمو هاست. اونایی که تجربه خرید هاست و سرور و دامنه دارن احتمالاً اسم لیمو هاست رو شنیدن. من یه چرخی توی توییتر زدم که ببینم ملت راجبشون چی میگن و دیدم که عمدتاً خیلی از شرکت لیمو هاست و خدماتش راضیان. علل خصوص که دیدم خیلی تعریف میکنن از پشتیبانی و ساپورتش. همونطوری هم که میبینین خودشون خیلی اکتیون و به سوالا و منشنات جواب میدن. جدیداً شرکت لیمو هاست یه سرویسی رو لانچ کرده به اسم مقیاس یا همون احتمالاً اسکیل که همونطور که از اسمش پیداست برای شرکت‌ها و کمپینایی که میره بالا و عمدتاً به خاطر ویزیت بالا سرویس‌ها داون میشه که این اتفاق تو ایران هم کم پیش نمیاد. این سرویس پاسخگوی این نیازه. اگر شما هم یه همچین مسئله‌ای تو شرکتتون دارین حتما با تیم پشتیبانی مقیاس و شرکت لیمو هاست تماس بگیرین، باشون مشورت کنین و ببینید که آیا راهکارشون به درتون میخوره یا نه. دم شما گرم. بریم سراغ پادکست. خب من اینا رو هم باز کنم. ماشی تو ستابت عین منه. آره. از کجا پیدا کردی اینا رو؟ ایران هست؟ آره من اینا رو 2-3 ساله دارم. چطوری؟ مخلصم. همه چی رو برا؟ خوبه، همه چیز خوبه. خب آقا ما اولا که خیلی خوشحالیم در خدمت شما هستیم. جناب علی اصغر هنرمند. آقا ما چیزی که یادمونه از زمان گذشته و از زمان طفولیت و اینا یه سری سایت بود که خیلی همه طرفدارش بودن. اون موقع هم اصلا دنیای وبلاگ نویسی و اینا تازه اومده بود به اسم نارنجی که شما فاوندرش بودی بعد کردن زندان. بله بله. چی شد آجی؟ اصلا یه ببین چون کسایی که خیلی ها دارن گوش میکنن خیلی اون قدام شاید از زمان گذشته نیامده باشن، اول به ما میگی نارنجی چی بود؟ نارنجی وبسایت بود که توش اخبار تکنولوژی رو میذاشتیم، اخبار روز، حالا تو بحث موبایل و لپتاپ و تبلت و اینجور چیزا و حالا حوزه‌های متفرقه مربوط بهش. حالا حتی بخش آرکیتکچر معماری هم داشت و معماری‌های مثلا جدید رو هم پوشش میداد. خب این یه سایتی بود که من در واقع به عنوان یه سایت فان برای خودم روش انداختم در ابتدا. من خیلی قبل‌ترش البته شروع به کار کرده بودم، از سال 80 شروع به کار کرده بودم. اولین پروژه‌مونم یه سایتی بود به اسم گواشیر و یه سایت خیلی بزرگ بود و بعد سال 83 یه سایت دیگه رو انداختیم، فروشگاه اینترنتی بود به اسم کرمانشاپ که خیلی جالبه که یکم شبیه این پروژه‌ای بود که فکر کنم شما خود فاوندر ریحون بودی دیگه. ما سال 83 در واقع اومدیم یه سایتی رو انداختیم و با یه تیم تحویل یه ساعته رو انداختیم. اون موقع البته خیلی بچه و بی اطلاع بودیم در واقع و اومدیم خریدار رو که بیشترش هم غذا بود یه ساعته در به منزل تحویل میدادیم. حتی سیستم پیک موتوری و اینا رو هم راه اندازی کردیم و خب ولی اون موقع خیلی زود بود دیگه. اون موقع هنوز ملت بیشتر دایلاپ بودن دیگه. این تا ADSL تازه اومده بود توی ایران. روزی مثلا 4-5 تا دونه سفارش داشتیم اون موقع. خب جواب نداد دیگه، اون پروژه فیل شد
و بستیمش. مثلا دیجیکالا 2 سال بعد راه افتاد دیگه، 85 فکر میکنم دیجیکالا راه افتاد. و سال 86 من نارنجی رو راه اندازی کردم که تمرکزش رو حوزه اخبار تکنولوژی بود. خب کم کم یک کامیونیتی دور این سایت نارنجی شکل گرفت و پرترافیک شد و پرترافیک شد و پرترافیک شد و بزرگ شد و بزرگ شد و بزرگ شد، خیلی بزرگ شد. برای اون موقع توی اون زمان خب پربینندترین سایت اخبار تکنولوژی به زبان فارسی بود و یه تیم بزرگ نویسنده داشت، حدود مثلا 30-40 نفر توی نارنجی می نوشتن از همه جای دنیا و یه کامیونیتی خیلی بزرگ داشت، در حدی که مثلا هر مطلب ما چند صد تا کامنت در روز دریافت میکرد، روز چند هزار کامنت ما دریافت میکردیم که خودش یه کامیونیتی خیلی بزرگ شده بود. و در نهایت هم یه روز هم ریختن ما رو گرفتن و نارنجی و کل شرکت و همه چیز رو بستن و تموم شد سال 92. تو بازه زمانی کرمان بودی درسته؟ بله من هنوزم کرمانم. هنوزم کرمانی؟ اصلا بیس اصلی پرچمو تو کرمان زدی؟ بله یعنی تمام این فعالیتایی هم که کردی همه از نارنجی به بعد. زندان هم کرمان رفتی؟ بله زندانم با خونه فاصله زیادی نداشت در واقع. خیلی وقت خودم تو زندان با خودش آرزو میکرد مثلا من اگه میتونستم الان یه تلپورت کنم از اینجا مثلا 2 کیلومتر برم اونورتر میتونستم تو خونم باشم، ولی خب نمیشد. خب بگم یه سوال فنی، مگه چیزی به اسم هاوس ارست یا مثلا اینی که زندانی تو خونت میکنن، مگه ما این کانسپت ها رو نداریم که برای یه کسی که حالا مثلا مجرم آدم که نکشی، قتل که نکردی، حالا با این قوانین بی سر و ته ایران هم تو اون بازه‌های حساس اون زمان احتمالاً حالا میگم گرفتن، ولی ما اصلا هم چیزی به اسم هاوس ارست داریم تو ایران که آقا یارو تو اجازه نداری مثلا یه پابندی ببندن از این ور اون ور، خونت دیگه، حالا تو بمون تو خونه. آره اون موقع تازگی‌ها داشت می اومد، الان فکر کنم اومده. ما از نظرشون اینقدر خطرناک بودیم که من تو زندانم که بودم ما رو توی بندی نگه می داشتن که اصلا من خب 3 ماه که اصلا انفرادی بودم، بعدش هم که از تو انفرادی رفتیم داخل بند تا 6 ماه اصلا ممنوع الملاقات هم بودم. توی بندم که رفته بودیم حتی منو تو بندی گذاشته بودم که با هیچ کس در تماس نباشم و حتی مثلا داخل یه جایی بود بهداری زندان بود، در واقع همون درمانگاه زندان بود که من پزشک بودم، مثلا میخواستم برم اونجا کار طبابت انجام بدم میگفتن نه اونجا نباید بری به خاطر اینکه اونجا کامپیوتر هست و این آدم خطرناکیه، اونجا رو ممکنه هک کنه از زندان فرار کنه. و جالب اینجاست که بعد اونجا یه کامپیوتر بود مثلا که از ویندوز 7 بود، به هیچ چیز وصل نبود، حتی اونجا شبکه داخلی هم نداشت، ولی گفتم اون کامپیوترم نباید دست بزنه و این آدم خطرناکیه و ممکنه هک کنه فرار. نمیدونم چه جوری ممکنه با یه کامپیوتر ویندوز 7 شما بتونی فرار کنی و هک کنی و نمیدونم، ولی هاوس ارست که اصلا شوخی بود اصلا. ببین تو نمیدونی ولی احتمالاً نکتهش اینه که اونها هم نمیدونن و چون نمیدونن اتفاقا باعث همچین اتفاقی میشه. یعنی تو وقتی نگاه میکنی مثلا من و تو دیگه ته لاتبازیمون اینه که مثلا بگیم آقا خلاف تفنگ و نمیدونم تیر و خونه، ولی وقتی تو توی بازی دیگه هستی هر چیزی حمله هستی. وقتی تو قلم مشکل داری، تو با VHS مشکل داری، با ویدیو مشکل داری، با اینترنت مشکل داری، همه اینا همه چیز دیگه، اینا همه وسایل خلافه به اصطلاح. ولی حالا میرسیم بهش، با دوست دارم راجعش صحبت بکنم. مثلا راستشو بخوای تو اون بازه زمانی من نارنجی رو خیلی شنیدمش، میدونستم که مثلا فاوندرشو گرفتن و خیلی بیشتر از اون من وبلاگ‌های فارسی و اینا رو نمیخوندم. یک پزشک بود فقط میخوندم که البته فکر کنم اون تو نیستی، درسته؟ الان علیرضا مجیدیه، دکتر مجیدی از دوستان هستن. آره بله آره درسته. من اون موقع اینا رو میخوندم، البته خودم هم جزء بلاگ اسپاتیا بودم، یعنی همون اول که اومد. ولی نمیدونم اون موقع که شما نارنجی رو آوردید بالا دور زمانه بلاگ و وردپرس و بلاگ اسپات و اینا بود یا نه کاملا یه چیز کاستوم آوردین بالا؟ اون زمان که ما آوردیم بالا خب ما قبلش توی بلاگ اسپات می نوشتم دیگه، یعنی خیلی خیلی قبلترش در واقع اول ما یه وبسایت زدیم، بعد که وبلاگ در واقع راه اندازی شد و مشهور شد توی ایران، تبش راه افتاد، من اومدم تو بلاگ اسپات، منم یه وبلاگ رو انداختم. اولش توی
بلاگ اسپات بود. یعنی علاوه بر اینکه سایت گواشی رو داشتم، یه وبلاگم روی ساب دامین براش راه انداخته بودم. و بعد نارنجی رو در واقع نسخه اولش رو با جوملا نوشتیم، بعدش آوردیمش روی دروپال و با دروپال کار میکردم موقعی که نارنجی رو نوشتیم. چی شد اصلا نارنجی رو شروع کردی؟ هدفت چی بود؟ حالا میدونم تو اون زمان آدم با عشق و علاقه به 2 مسئله، یعنی مثلا یک این که نوشتن دوست داری، 2 تکنولوژی دوست داری، 3 کامپیوتر دوست داری، کامبینیشن اینا میشه یه همچین ترکیب جذابی. حالا اونورم پزشکی خونده بودی که در حدی که پرکتیس هم داشتی میکردی، درسته؟ یعنی میگی زندان داشتم پرکتیس میکردم، یعنی تو در حد اینکه فقط بری درسشو بخونی نبوده. آره ببین، اولا هدف من از راه اندازی نارنجی هم هدف شخصی داشت. یعنی یه هدف شخصیش برای خودم این بود که چون من خیلی سال قبلش زبان انگلیسی تدریس میکردم، هدفم این بود که انگلیسی خودم هم تقویت کنم با ترجمه کردن و نوشتن و مطالعه انگلیسی. یه هدف شخصی بود. هدف بزرگترش هم به اشتراک گذاری یادگیری ها با دیگران بود. من هنوزم این کارو دارم هر روز تقریبا انجام میدم. من مدل اون آدمایی نیستم که مثلا کارآفرین باشن که خیلی مدل بیزنس مدل طراحی کنن و به این قضیه فکر کنم. من بیشتر این شکلی به ماجرا فکر میکنم که الان چی تو جامعه خلأش وجود داره، بعد میرم اون خلأ رو سعی میکنم پر کنم. حالا تو حوزه‌ای که خودم در واقع تخصص دارم و میدونم، الانم مثلا دارم رو حوزه پزشکی و آموزش مجازی کار میکنم. اون زمان ما در واقع یه رشد تصاعدی تکنولوژی رو داشتیم. مثلا آیفون تازه اومده بود و مردم داخل ایران خیلی اطلاعات کمی داشتن راجع به حوزه تکنولوژی و تک به طور کلی. الان نه که بازار خیلی اشباع شده و همه آپ تو دیتن توی این موضوع، ولی اون موقع هم چیزی وجود نداشت دیگه. چون خلأش رو حس می‌کردم رفتیم سراغش. مثلا ما وبلاگ نویسی زنده رو اولین بار با نارنجی انجام دادیم. یعنی لایو بلاگینگ اصلا وجود نداشت تو زبان فارسی. و این در حالی که الان مثلا مراسم اپل هست، همه خیلی از سایت‌ها دارن لایو بلاگینگ انجام میدن و این کارا رو در واقع میبرن جلو. چیزی که فکر می‌کردم خلأش وجود داره و واقعا هم داشت دیگه. مردم هم خیلی استقبال کردن از این موضوع. من تو این چند سال گذشته هزاران پیام، وقتی میگم هزاران پیام، واقعا هزاران پیام دریافت کردم از آدمای مختلف از سراسر دنیا و ایران که میگن مثلا نارنجی زندگی ما رو عوض کرده و باعث شده من به تکنولوژی علاقمند بشم، باعث شده من بیام برنامه‌نویس بشم. چون ما در کنار نارنجی 2 سایت دیگه هم راه انداختیم دیگه. نارنجی بود، نردبان بود و نگهبان بود. نارنجی فوکوسش تکنولوژی بود، نردبان اصول در واقع برنامه‌نویسی و وب دیولپمنت و اپلیکیشن دیولپمنت رو یاد میداد. نگهبان فوکوسش رو بحث ارتقاء اطلاعات عموم تو بحث امنیت و سکیوریتی بود. و خب ما نارنجی رو که راه اندازی کردیم، خب خود نارنجی خیلی طول کشید. یعنی تقریبا 3 سال طول کشید تا به یک رشد خوبی برسه و بتونه درآمدزا باشه برای خودش. هرچند بعدش دیگه خیلی بزرگ شده بود و درآمد خوبی هم داشت تولید می‌کرد برای ما. و اون 2 پروژه دیگه هم در واقع خیلی سریع اونا، به خاطر که نارنجی پشتشون بود و برند نارنجی پشتشون بود، مثلا ما نردبانو که راه اندازی کردیم بعد از 1 ماه به درآمدزایی رسید. یعنی پول خودش رو که در می‌آورد چیزی سوده هم شده بود برای ما. و چون میگم کار رو با علاقه فکر میکنم انجام میدیم و همیشه دوست داشتم که یه کاری رو انجام بدم که برای مخاطب مفید باشه، خب مردم هم اعتماد میکردن و یه کاری هم که انجام میدادیم که حالا شاید که دلایل بسته شدن نارنجی هم بشه بذاریم این ماجرا باشه، اینه که سعی میکردیم یه ژورنالیسم بی‌طرف رو ارائه کنیم. یعنی محصولی که میرسید دست ما اگه ریویوش میکردیم به خاطر اینکه فلان آدم اینو وارد کرده یا فلان شرکت پشتشه نمی اومدیم ازش تعریف کنیم یا چیز، سعی می‌کردیم نظر واقعی خودمون رو بیان کنیم. این باعث شده بود که مخاطب بیاد به ما اعتماد کنه. اگه از محصولی تعریف می‌کنیم واقعا بره بخرتش، اگه از محصولی بد بگیم نره سراغش. و این خب شاید اینجا بعضی وقتا یعنی سایت نارنجی بیشتر سایت ریویو بود؟ نیوز بود و ریویو. یعنی کاری که انجام میدادیم تازه ها رو میگفتیم، حالا محصول جدیدی هم که میومد توی بازار و به دست ما میرسید و طوری شده که شرکت های دیگه، باز اون زمان تو ایران این کار بدیعی بود. یعنی طوری شده بود که مثلا سونی وقتی محصول جدیدی رو تولید میکرد یا سامسونگ محصول جدیدی رو تولید میکرد، محصول رو قبل از لانچ به دست ما میرسون. توی اون زمان من دارم حرف از سال مثلا 90 میزنم، 91 میزنم. یعنی من محصولی برای ریویو داشتم که الان مثلا بلاگرها از چند هفته قبل دستشون میدن و
بعد میان ریویوش میکنن. اون موقع ما برای اولین بار این چیزا رو داشتیم راه اندازی کرده بودیم توی ایران. و در واقع ریویوهایی هم که می نوشتیم خیلی منصفانه بود و نقد میکردیم، اگه اشکالی هم میدیدیم راحت میگفتیم. خب این باعث اعتماد خیلی زیاد مخاطبین شده بود توی ماجرا. تو اون بازه زمانی که وقتی میگی نارنجی پرترافیک ترین وبسایت شده بود، حالا من یادمه تو اون بازه زمانی اولا خب قحطی بود، یعنی واقعا هیچ سایت فارسی یا چیز خاص نبود، یکی دو سه تاش هم میومد بالا، دهن به دهن میگشت، همه ازش خبردار میشدن. استراتژی اون موقع اینجوری بود که وبلاگرها و اینا دیگه با هم دیگه صحبت میکردن، به هم دیگه لینک بک میدادن، گست آرتیست و میگم گست فیچر میکردن همدیگه رو، نویسنده‌های همدیگه رو اینور اونور میذاشتن. ولی خب یادم کلا این یه لینک دونی، یه سایت بار بود تایتلش اون لینک دونی، لینک های همدیگه رو میذاشتیم و بک لینک هم به همدیگه میدادیم که رنکینگ ها بره بالاتر. حالا حد خیلی خوبی هم SEO، ولی معمولا تعداد وبسایت های محدودی بود که تقریبا اگه 4 5 تا مثلا داشتن مثل خیلی درست حسابی کار میکردن دهن به دهن میچرخید. ولی چطوری رسید به اینکه پربازی ترین وبسایت شد؟ یعنی مثلا میخوام ببینم اگه یادت میاد که مثلا استراتژی مارکتینگ، چون موقع سوشال نتورک هم نبود که مثلا یه پست جدید میاد مثلا یه جا پست کنی مثلا بعد حالا لینک بدی همون تو کلیک بکنن. تو اون بازه زمانی چجوری اتفاق افتاد؟ واقعیت اینه که هیچ مارکتینگی ما برای نارنجی انجام ندادیم. یعنی من فقط یادم تنها کاری که برای مارکتینگ نارنجی البته از یه جایی انجام دادیم، متا قبل از مشهور شدنشو منظورمه. یعنی من اون موقع فرومی بود، فروم پرشین تولز. من یادم وقتی نارنجی رو راه اندازی کردم، تنها کاری که انجام دادم رفتم اونجا عضو بودم، یه دونه پست ایجاد کردم، آقا یه سایت رو انداختیم، یه دونه لینک گذاشتم اونجا، اینا آدرسش نارنجی، همین، تموم. و این مارکتینگ ما تموم شد تا 1 سال قبل از بسته شدن نارنجی. یعنی دیگه هیچ کار دیگه ای ما انجام ندادیم بجز در واقع این ورد آف ماوس کاربران در واقع این سایت مشهور شد. شاید یه دلیلی که خیلی هم طول کشید تا مشهور بشه همینه. یعنی ما ترافیکمون توی مثلا 3 سال اول اگه نگاه می‌کردیم یه رشد خیلی خیلی کوچیک داشت، بعد سال سوم یه دفعه کتاب تیپینگ پوینت اگه خورده باشید یه دفعه اینجوری رفت بالا و خودمون هم نمیدونستیم چرا رفته بالا. یعنی برای خود منم خیلی جالب بود که یه دفعه از یه جای کاربرا خیلی شروع کردن راجع به نارنجی حرف زدن و لینک دادن و ما حتی یه قرون خرجش نکردیم. هرچند 1 سال آخر چرا اومدیم مثلا تو ادورس تبلیغات رو انداختیم، چون اون موقع که درآمد زیادی داشتیم میتونستیم پول خرج کنیم. من برای راه اندازی نارنجی 0 تومان و 0 ریال باجت راه گذاشتم. یعنی کل وقتش برای راه اندازی این سایت این بود که اومدم خودم شخصا برنامه‌نویسیش کردم، خودم راهش انداختم، با 1-2 تا از دوستانم توش مطلب می‌ذاشتیم، اونا هم هیچ هزینه‌ای دریافت نمی‌کردن و با بودجه 0 نارنجی شروع کرد و از یه جایی هم خودش شروع کرد در واقع پول درآوردن از تبلیغات. تنها منبع درآمد اونم تبلیغات بود. ما هیچ نوع پول جانبی از هیچ رسانه‌ای، از هیچ شرکتی قبول نمی‌کردیم، به خاطر اینکه می‌خواستیم در واقع کیفیت محتوامون زیر سوال نره و همین بدون مارکتینگ مشهور شد. اینی که حالا کاملا میفهمم منظور تو وقتی که میگی که ما از هیچ کسی پول نمیگرفتیم و اینا، و خیلی هم با افتخار اینو میگی که جای افتخارم داره، گرچه میتونم از اون زاویه هم بهت نگاه کنم. یعنی منظورم اینه که خب اولا که حالا اون بازه زمانی انقدرم راحت هم نبود، یعنی اگه می‌خواستی هم مانتایزش بکنی هم انقدر راحت نبود. شماره 1 یعنی حالا دور سال چند تا که 1-2 تا آفر برای بچهای دور و برم داده باشن و اونا هم آفرای اونا هم اون موقع نبود که مثلا در این حد نبود که باشه من تبلیغمو میذارم، اینجوری که آقا جاش میشناسمت میخوای ریویو کنی در حد تبلیغ بنر تو بذارم هم نیست، اینجوری که بیا اینو ریویو کن. یعنی یه مقداری یه هدفمندتر می‌خواستن اتفاق بیفته. 2 اینکه خب واقعا مانتایز کردنم یه جورایی، چون نمیدونم چرا اینقدر پول جنبه منفی، البته الان دیگه فکر کنم یکم بچه‌ها راه افتادن، ولی اینقدر جنبه منفی نداره. یعنی تو به خاطر اینکه پول میتونی بگیری و بعد شروع کنی چون مثلا من خودم یکی از اتفاقاتی که طول کشید برای خود منم یاد بگیرم اینه که تو وقتی میخوای یه بیزنسی ران بکنی، مثلا من خیلی دوستایی دارم که مثلا ایده‌های خیلی خوبی هم دارن و مثلا در حد اینی که آقا مثلا این اپلیکیشن رو اگه ما بفروشیم، مثلا اگه انقدر یوزر بگیره به هر کی مثلا بدیم حتی $1 یا $2 مثلا انقدر پول در میاریم و ولی مارجینت خیلی کمه.
سودت، حاشیه سودت. و وقتی تو میخوای شرکت بزنی باید لپتاپ بخری، باید پرینتر بخری، باید میز بخری، خیلی هزینه داره. حتی ضبط یک پادکست خیلی هزینه داره، میدونی؟ یعنی اگر بگی پول در نمیاری پس از جیب دارم میذارم، میدونی که اون وقت هم خیلی اسکیلبل نیست و تا یه حدی به بعد ادامه پیدا نمیکنه. ولی کلا از بایس بودنت متوجهم. نمونهش الان MKBHD دیگه، این مارکسه که عملاً داره کمپانی برشکست میکنه. یعنی اگه ریویو بکنه، این ماشینه رو رفت ریویو کرد ترکوندش، اون موبایل رو رفت ریویو کرد ترکوندش. یعنی در حدی شده که میتونه هم خیلی پول زیاد در بیاره، حالا به واسطه یوتیوب و حالا اسپانسرشیپاش، و هم این که واقعا قدرتش خیلی رفته بالاتر. چه بسا که اگر در یک جغرافیای دیگه به دنیا می اومدی الان MKBHD ما می بودی. آره، و یه توضیح هم بدم در تکمیل صحبت شما. اتفاقا سراغ ما خیلی می اومدن برای پول. یعنی من توی یک پادکست دیگه هم این حرف رو زدم. یعنی طوری می اومدن به من فشار می آوردن که به نفعشون صحبت کنی، که مثلا یک شرکتی که اسمش رو نمیبرم، اتفاقا از شرکت‌های بزرگ ایران هم هست، یه دفعه اومد، من یه دفعه دیدم یه SMS اومد 20 میلیون تومان پول اومده بود تو حسابم. 20 میلیون تومان اون موقع عدد قابل توجهی بود. مثلا بخوام مقایسه کنم، مثلا یه ماشین L90 اگه می‌خواستیم بخرید 15 میلیون تومان قیمتش بود. بعد به من خبر دادن که آره آقا اینو ما فلانی بعد فرستادیم، هوای ما رو مثلا لطفاً تو ریویوی اون گوشی داشته باشید. خب ما تماس گرفتیم، شماره حساب گرفتیم، پول رو برگردوندیم به حسابش. یا یه مثال دیگه بزنم، ما تبلیغات، میگم تنها منبع درآمدمون تبلیغات بود. بعد یه طوری شده بود دعوا بود سر پوزیشن‌های تبلیغاتی ما، و مثلا شرکت‌ها فشار می آوردن که مثلا این پوزیشن پر بود، تا یه پوزیشن خیلی خوب داشتیم بهش میگفتیم A، که مثلا تا 2 سال آینده بوک شده بود. بعد یه شرکت دیگه می اومد میگفت آقا اینو به من بده، یا مثلا میگفت یه پوزیشن زیرش باز کن اندازه همون دوباره برای من بده. خب من میگفتم آقا این سایت تابناک رو نگاه کنید، دیدید نمیدونم سر تا پاش همه جا سانتی متر به سانتی متر، پیکسل به پیکسل تبلیغ گذاشته. خب من نمیخواستم نارنجی تبدیل به یه همچین چیزی بشه که حالا در و دیوارش تبلیغه. یه لیمیتی رو خودمون تعیین کرده بودیم که آقا اگه از این بیشتر بشه تبلیغات، دیگه اون کانتنت میره زیر سوال و قبول نمی‌کردیم. یعنی اتفاقا ما اون زمان خیلی فشار داشتیم از اینکه و راحت میتونستیم درآمدمون رو به صورت تصاعدی بیشتر کنیم. ولی واقعیت اینه که درآمد هیچ وقت تو زندگی برای من مهم بوده ها، ولی هیچ وقت مدل آقا نزن این حرفو دیگه، نزن این حرفو. یعنی چی درآمد برای من مهم نیست؟ ولی میدونی حرف درست میفهممش. شاید به نظر شعاری بیاد میدونید، ولی واقعیت اینه که نه شعاری هم نباشه، به نظر من اشتباهه. خب اشتباهه. آره از نگاه بیزنسی شما دارید از نگاه بیزنسی بهش نگاه. آخه مثل این میمونه که بگی مثلا من خیلی به خوردن غذا علاقه ندارم. البته میتونی بگی البته، خب ولی غذا باید بخوری و غذای با کیفیت هم باید بخوری و غذای با کیفیت هم گرونه و میدونی. یعنی من منظورم این نیست که شعاری منظورم نیست، من منظورم اینه که یک ویزدام غلطی ممکنه این حرف داشته باشه. من هم شخصا به پول علاقه دارم، خب ولی ندارم. یعنی منظورم که حالا این جمله رو گفتم این بود که یعنی منم هیچ کاریم به خاطر پول شروع نمیشه، آوتکامش هم به خاطر پول نیست، هدف شروعش هم پول نیست. هیچ بزنسی هم ران نکردم که بگم بریم پول در بیاریم ازش. ولی متوجه شدم که کلمه پول شاید کلمه غلطیه. اگه اسمشو بذاری بنزین، اگه اسمشو بذاری انرژی، اگه اسمشو اینطوری بهش نگاه بکنی، خب من انرژی زیاد میخوام، من بنزین زیاد میخوام، من میخوام با بچهای زیادی کار کنم. برای اینکه بتونم با بچهای زیادی کار کنم باید بتونم هزینه‌شون رو پرداخت بکنم. مثلا اون زمانی که تو میگی نارنجی رو ما داشتیم چندین نویسنده بود، همه کار دلی میکردن، یعنی همه نویسنده ها عشقی داشتن کار میکردن. یعنی یه تعداد قابل توجهش دلی بود، یه تعدادی هم بودن که هزینه دریافت میکردن. ولی این حرفی که شما دارید به من میزنید در طول زندگی خیلی ها به من زدن. خب یکی از دوستان همین چند روز پیش به من داشت میگفت شما بیشتر به جای اینکه بیزنسمن باشی بیشتر فعال اجتماعی هستی. یا اصلا حتی تو دوران پرونده، یعنی بازجو هم این حرفو به من میزد، میگفت ما اومدیم اسناد مالی شرکت شما رو بررسی کردیم. شما بیشتر از اینکه سعی کنین پول در بیاری بیشتر هزینه میکردی و در واقع این ترازت خیلی مثبت نبود. حالا مثبت بوده ولی گفت این شرکت با منطق یه شرکت بیزنسی خیلی نمیخونه. اصلا خودش شک برانگیز بوده اصلا. آره این خودش شک برانگیز بود. منم شک کردم. آره دقیقاً. من تو این سال‌ها زیاد شنیدم از افراد مختلف، ولی خب میگم
مغز من از یه زاویه دیگه نگاه می‌کنه. نه البته تو اون زمان قبول دارم، یعنی ما هم تو اون زمان هم 100 تا پروژه این تیپی داشتم، از سایت مدرسه فجانش.com تا سایت selfbismusic.com تا 1000 تا از این پروژه‌های این تیپی. اون موقع اصلا خیلی هم تو مایندست پول درآوردن هم آخه نبودیم، یعنی اصلا اینترنت هم آخه این چیزی نبود که به این راحتی ها مانتایز بشه، پیپلی و نمیدونم پول اصلا خیلی رو اینترنت نبود، اصلا اینترنت جوک بود اون نسبت به الان که نگاش میکنی. یعنی بهت حق میدم تو اون بازه زمانی که اصلا و کارم انقدر دلی و عشقی بود که اصلا افلییت مارکتینگ هم حتی به این شکل اون موقع نبود که مثلا بخوای پول در بیاری ازش دیگه. تهش همین بود که به قول خودت یه سری تبلیغ سرو بکنی. ولی کلا میگم کلمه پولو نباید ترجمه کنی پولو میذارم تو جیبم میرم ماشین میخرم. برای من اگه من پول بیشتری در بیارم، بیشتر پادکست درست میکنم، کیفیت پادکست هم میبرم بالاتر، اصلا شاید بتونم پادکستامو حضوری بکنم، مهمونامو اصلا براشون بلیط هواپیما بگیرم، جا براشون بگیرم، بیارمشون اینجا. میدونی یعنی من زاویه دیدم به پول این زاویه است. حالا نمیخواد بذاری جیبت بعد هم فوشت بدن بگن چرا پولا رو کردی تو جیبت، ولی میفهمم چی میگی. حالا میخوام برسیم به این که چون تو حرفات احساس کردم که میگی یکی از اتهاماتم هم این بود، شاید یکی از دلایلی هم که گرفتنمون این بود، انگار مشخص نیست چرا گرفتنتون یا نارنجی رو شاتدان کردن. والا این از اون مواردیه که خودمون هم نمیدونیم چرا شاتدان شده. یعنی خیلی جالبه. حالا من اینو دفعه اول دارم میگم، توی حکم دادگاه در مورد اون تیکش که راجع به نارنجی نوشتن که حالا متن دقیقش رو حفظ نیستم، ولی علت بسته شدن نارنجی به خاطر به وجود آوردن حسن شهرت برای بنده است. حالا تو قانون ما جرمی به اسم حسن شهرت نداریم دیگه، قاعدتاً به صورت تعریف شده. ولی چیزی که تو حکم دادگاه اومده گفته نارنجی نردبان نگهبان به دلیل به وجود آوردن حسن شهرت برای علیاصغر هنرمند باید بسته شه، مثلا حکم تعطیلی شه. و خودمون سناریوهای مختلفی داریم که حالا خیلی دوست ندارم الان بهشون بپردازم دقیقاً علت چی میتونه باشه. هرچند ما یه سری پروژه‌های دیگه هم داشتیم که یه سری از اونها رو بهانه کردن، مثلا چه میدونم شما سایت درسنامه رو زدین برای فلان شرکت خارجی یا فلان سایت رو طراحی کردین برای فلان، هیچ ربطی هم به نارنجی نداشتن دیگه. و آره دیگه حساسیت‌های آن زمان بوده است. بله دقیقاً. کار خاصی نکردی، همون کارو الان بکنی کسی کاری نداره. آره ولی منظورم اینه که در واقع خودمون هم آخرش نفهمیدیم چرا این بلا سرمون اومد. یه سری تئوریا داریم که اون تئوریا رو ترجیح میدم نگم چون دوست ندارم دوباره برگردم آب خنک بخورم. آره فکر میکنم البته الان شرایط یه مقداری منطقی تر هست، حالا با اینکه هنوزم یه بلبشوی خاصی توشه. ولی یه نکته‌ای که وجود داره من اینو میخوام ازت بپرسم اینه که مثلا حالا با توجه به تمام این بیقانونیایی که ما دیدیم، یعنی حالا مثلا بر اساس این حساسیتی که تو کشور وجود داشته، ولی همیشه مثلا من یادمه یه روایتی بود که مثلا همیشه میگن مثلا هر موقع قضیه دیگه خیلی جدی میشد توی حالا مثلا یه سری دعوای بیزنسی یا خانوادگی یا هر چیزی، اینطوری بود که شهر مگه مثلا کشور مگه صاحب نداره، به این معنا که اتفاقا حالا اگه بری تو دیوان عدالت و اینا اتفاقا قانونی پا برجاست، اتفاقا قسمت حقوقی و وکیلا و اینا خیلی اکتیو و باحال و مشتی ان. یعنی حالا درسته با این همه بی مروتی که شده، ولی معمولا مثل که در داخل که میری توی سیستم، حالا نه دیگه حالا تو قسمت‌های سیاسی شو من کار ندارم، ولی در دعوای حقوقی اتفاقا قانون خیلی قانون قوی ما داریم. و میخوام ببینم تو اون بازه زمانی مثلا وکیلات و اینا، یعنی مثلا دادگاه اگه اینقدر نامعلوم تو رو تونستن به 11 سال زندان محکوم بکنن، دلیلش معلوم نشده، یعنی نرفتن مثلا این بیان بگن آقا طبق مثلا تو داری میگی به خاطر نمیدونم چی شهرت، ولی این تو قانون نبوده، اون وقت خب قاضی چجوری اینو تایید میکنه؟ چرا وکیل که خب وکیل ما داشتیم، وکیلای خوبی هم داشتیم توی این ماجرا که سعی کردن چیز بکنم. تا خب اجازه بدین سوال شما رو جواب ندم چون آره. سوال بعد دوباره یه اتهام جدید از تو پاسخ من در میاد برای این سوال. این بده دیگه میدونی، ولی میفهمم چی میگی، اذیتت نمیکنم. خب بخوای از خاطرات زندانت برام؟ آره از خاطرات
زندان براتون میگم. هیچی، ما رو بردن بعد از یه مدت انفرادی رفتیم زندان و انفرادی؟ آره من 3 ماه انفرادی بودم که خودش تجربیات خیلی عجیب و غریبی داره. انفرادی با مخلفات باید اسمشو بذارم که حالا در مورد مخلفات هم خودتون میتونید حدس بزنید. بعد که وارد یه اتفاق خیلی جالبی تو انفرادی میفته اینه که بعد از یه مدت شما چون هیچ کس رو نمیبینی، همش در تنهایی هستی و اینا به جز زمانهای بازجویی، شما چهره عزیزانتو فراموش میکنی. بعد یعنی مثلا من فکر میکردم که مثلا پدرم چه شکلیه، مادرم چه شکلیه، همسرم چه شکلیه، بعد یادم نمیومد. بعد هر چی فکر میکردم که اینا چه شکلیان نمیتونستم تو ذهن خودم این خاطرات رو یادآوری کنم که اینا چه شکلیان، فقط یه سری چهره‌های محو می‌دیدم. این خیلی فشار روانی به آدم وارد میکنه. فکر میکردم فقط من اینطوری شدم. بعد که از زندان رفتم توی انفرادی رفتم توی زندان، اونجا آدمای دیگه رو هم دیدم که تجربیات انفرادی داشتن. دیدم نه اونا هم این تجربیاتو دارن. یعنی وقتی زیاد تو انفرادی بمونی چهره‌ها برات محو میشه، صورت انسان رو دیگه نمیتونی تصور کنی. این یکی از سخت‌ترین خاطراتش بود واقعا. حالا خیلی میشه راجع به فقط همون تیکه انفرادی صحبت کرد. تو زندان واقعا که 8 سال رفتی زندان؟ 8 سال تو زندان؟ نه من پرونده‌ام حدود 8 سال طول کشید. مدتی که توی زندان بودم یه چیزی نزدیک 3.5 سال، نزدیک 4 سال بود در واقع به صورت دقیق. و منتها خب یعنی مثلا 1 سال خورده تو زندان بودیم، بعد پرونده رو اعتراض می‌زدیم، به قید وثیقه ما رو آزاد می‌کردن، میومدیم بیرون تا دادگاه بعدی. چند ماهی توی وسط زمین و آسمون معلق بودی تا حالا به دادگاه بعدی چی میشه. دوباره میرفت دادگاه تجدید نظر، دوباره اون حکم میداد، دوباره ما رو میگرفتن، میرفتیم یه مدت زندان، دوباره اعتراض میدادیم، میرفت دیوان، دوباره در واقع حکم به اعاده دادرسی داده میشد، دوباره میرفتیم دادگاه، دوباره حکم میدادن و دوباره رفتیم زندان و در واقع بعدش دیگه تموم شد، اومدیم بیرون با آزادی مشروط. در واقع اومدیم بیرون. یعنی حکم من اول 11 سال بود، بعد شد 10 سال، بعد شد 7 سال که طبق قانون 50% چوی کشیده باشی میتونی در واقع آزادی مشروط بگیری و بیای بیرون. توی زندانم که رفتیم، حالا شما اینجا توی پادکستتون میایین مثلا با آدمایی مصاحبه میکنید که مثلا طرف با بیل گیتس، مثلا فاندر مایکروسافت 8 رو نش داشته و نشست و برخاست داشته. ما رفتیم اونجا، ما رو گذاشتن توی اتاقی که رفتیم اتاق شیشه بالایی بندی بود به اسم تاوون. اونجا با یه آقای چیز شدیم که فاندر قتل‌های محفلی کرمان بود، آقای حمزه مصطفی. بعد حالا میگم فاندر به خاطر اینکه لغت بهتری براش پیدا نمی‌کنم دیگه. نمیدونم در مورد اون پرونده و اینا خوندیم که یه عده‌ای بودن که آدما رو میگرفتن و به قول معروف به نظر خودشون اینا چیز بودن و میکشتنشون. ما رو گذاشتن تو اتاق این تخت پایین من بودن. چی بودن؟ آره. حالا باید برید در موردش خودتون گوگل کنید ببینید کیان و چیان. داستان هم برای خودش یک کتابه. چند شب اول من منتظر بودم که چون اینا یه دیدگاه خیلی اونوری داشتن، یعنی شاید من حس کردم مثلا عمدن منو گذاشتن اونجا تو اون اتاق که اونجا کلک منو بکنن. چند شب اول منتظر بودم که در واقع بلای سرم بیاد و به قول معروف برم به دیار باقی. ولی خب بعدش دیگه به یه تعادلی رسیدیم دیگه و با اینا به قول معروف بودیم اونجا، زندگی می‌کردیم. البته من چند وقت پیش شنیدم که همین حمزه چند ماه پیش مثل که فوت هم شده. حالا به قول معروف سنی هم رفیق شده بودین ها؟ حالا رفیق که اسمشو نمیشه گذاشت، رفیق که نمیشه اسمشو گذاشت، ولی خب آره دیگه با هم بودیم و حرف میزدیم، چون اونم آدمی بود که خیلی حرف زدن رو دوست داشت و منم گوش شنوایی داشتم. ما شاید هر روز چند ساعتی با هم حرف میزدیم در مورد خیلی چیزا و در واقع اونجا با خیلی آدما، من اونجا توی زندان با خیلی دوست شدم. حالا یه دلیلش این بود چون پزشک بودم اونجا و حالا پرونده ما همین پرونده بود. الان کسایی که میرن زندان معمولا میرن اوین، تهران و اونجا یه جاییه که مثلا میرن توی بندی که بالاخره آدمای همفکر همن دیگه با هم میچرخن. اینجا مثل ما فقط ما بودیم و ما رفتیم توی در واقع تو زندانی که همه مثلا جرائم مثلا مواد مخدر بود و مالی بود و سرقت بود و قتل بود و اینجور چیزا دیگه. ما با اینا چیز بودیم و من الان یک جامعه دوست از اینجور آدما تو زندان دارم که هنوز به من زنگ میزنن بعد از سالیان سال. یه دوست دارم که مثلا یه ابد کشیده، الان ابد دومه، یعنی یه ابد کشیده
آزاد شده، بعد دوباره رفته مواد مخدر برده، دوباره گرفتنش، الان ابد دومو داره میکشه. کرمان فکر کنم زندان خوش بگذره. تجربه متفاوتی بود واقعا اون دوران و آره نمیتونم بگم خوش میگذره، ولی تجربیات مفید داشت، تجربیات خسته کننده و دردآور و ناراحت کننده بسیار زیادی هم داشت، ولی من نیمه پر لیوانو دیدم دیگه، مثل اون ماجرای. ولی علی اصغر اگر بلاگ تک بوده، چون تو گفتی یه چند تا مثلا یه سکیوریتی سافر و نمیدونم از این کارهای امنیتی و اینا هم کرده بودین، به خاطر نارنجی بود؟ یعنی آیا آرتیکل آخه وقتی تک و ریویو و ایناست من نمیتونم، من متوجه نمیشم. ببین مثلا به منم خیلی ها میگن که سویل به خاطر این پادکست ایران نیا، من اینجوری هم که چرا مثلا از هرچی میگردم فکر میکنم مثلا بخاطر همین خیلی برام جالبه که ببینم آخه چه مثلا آرتیکل خاص نوشتین، یه مقاله‌ای بوده، مجموعهش بوده، اینی که داره گنده میشه از جلوی گنده شدنه پیشگیری کردن، از این محبوبیتی که حرف برو داره پیشگیری کردن. ولی میخوام ببینم مقاله یا چیز کانتروورشالی نوشته بودین یا پروداکت کانتروورشالی درست کرده بودین؟ ببینید اصلا تو کل دوران پرونده و دادگاه و بازجویی اینا حتی یه سال راجع به نارنجی از من نپرسیدن. خب و حتی به من میگفتن که اصلا نارنجی تعطیل نشد، نارنجی که مشکلی نداشت، نارنجی باز داره کار خودشو میکنه. منم که تا 6 ماه ممنوع ملاقات بودم، خوشحال فکر میکردم که خب حالا مثلا شرکت ما رو برای اون پروژه‌های جانبیش گرفتن و نارنجی هم در واقع داره کار میکنه دیگه، اصلا اکثر تیمش هم بیرون بودن دیگه، میتونستن در واقع سایت رو آپدیت کنن، در حالی که همون لحظه اولی که ما رو گرفته بودن سرور نارنجی هم گرفته بودن، اکسس‌هاش هم بسته بودن و در واقع بعدش هم تو حکم دادگاه هم که حکم بستنش دادن و سایت هم آوردن پایین. بنابراین نه، از من هیچ سوالی راجع به نارنجی نپرسیدن و بهانه ما در واقع پروژه‌های دیگه‌ای بود شرکت ما در واقع اجرا شده بود برای یه سری شرکت‌های خارجی و متفرقه که از نظر اونها این پروژه هم تازه برنامه‌نویسی بود، یعنی جرم ما کد نویسی بود برای اون پروژه ها. خیلی جالبه، هیچ محتوایی هم اونجا تولید نکرده بودیم، مثلا خود کد جرم داشت، کد دقیقاً. حالا چی بگم، شما اونجا با یک محیطی یعنی مثلا یک از بازجوهای ما که می اومد اونجا مثلا می اومد تحلیل میکرد که مثلا اپلیکیشن انگری بردز، چرا بازی انگری بردز رو دیدید دیگه، همین پرنده ها رو چیز میکنه، چرا این بازی مثلا فلان تفکرات رو داره تبلیغ میکنه و یه بازی فلانیه و حالا لغت من تو لحظه نمیدونستم مثلا باید بخندم گریه کنم. آره میبریه ها، منم شنیدم مثلا یکی از بچه‌ها که بازی سازم بود اونم اینطوری بود که مثلا یک کاراکتر انیمیشن مثلا پیکسل دیتد چرا حجاب نداره، من اینجوری که داشت من اصلا مغزم نرفت به اون سمام که همین چیزی بخوای گیر بدی. آره دقیقاً، یعنی یه همچین شما وقتی مثلا با چشم‌بند اونجا نشستی، طرف داره اونجا چیز میکنه، نمیدونی حالا باید بخندی، باید گریه کنی، باید بگی مثلا شما درست میگید، نمیدونم واقعا. ولی این رو داشته باشید لطفاً که همونجور گفتم نارنجی یه جورایی بازار رو کنترل میکرد دیگه. مثال میزنم، مثلا یه مثالش اینه که یه تبلتی رو وارد کردن دادن به ما که ما ریویوش کنیم به عنوان محصول ایرانی که فکر کنم در تعداد زیادم وارد شد که فروخته بشه. خب ما اینو واردش کردیم، من اینجا روشنش که کردم دیدم این قبلش استفاده شده و قبلش به یه 2 تا وای فای چینی وصل شده، یعنی اصلا اسم وای فای ها چینی بودن و لوکیشنشون هم بعد رفتیم نگاه کردیم این طرف مثلا تو چین تولید شد، طرف می‌خواسته تستش هم کنه، تو چین روشنش هم کرده بود و استفاده کرد. خب ما همین تو ریویومون نوشتیم دیگه، آقا این تبلت به نظر میرسه که حالا میگن ایرانیه ولی خب این چیزی که ما داریم نگاه میکنیم بررسی میکنیم به نظر میرسه چین تولید شده اومده ایران. خب حالا فرض کنید یه بابایی مثلا چه میدونم 50,000 نسخه از این تبلت ها آورده و با خاطر مثلا ریویوی ما این فروش نمیره مثلا یا تمسخرش میکنن مثلا مخاطب. خب این شاید خیلی خوش نیاد به نگاه خیلی ها. الان بیشتر برام روشن شد چون هنوزم که این داستانا رو داریم، چون کشور ایران یه جوری که احتمالاً چون خیلیا اون پشت مشتا همش دارن با هم دیل میکنن و دوستن و مثلا واردات اینو داره واردات اونو داره، حق امتیازشو گرفته با هم دیل کردن، بعد یا رفته کلی لپتاپ وارد کرده، بعد مثلا تو یه ریویو اینطوری میکنی واقعا هم احتمالاً
زده آمار فروش و اینا رو واقعا خراب کرده، تاثیر داشته. میگم دیگه MKBHD دیگه واقعا کمپانی ورشکست میکنه. یه ریویو بعد میزنه کمپانی میریزه من واسه. خیلی جالبه. و البته خب ما هم تو 2024 داریم یه همچین ایمپکت و تاثیرگذاری رو میبینیم، ولی میتونم متوجه شم که تو هم تقریبا تارگت آدینس دقیقاً همونایی بودن که میخواستن برن لپتاپ رو بخرن. از این باب چون برای دیجی کالا هم همچنان اتفاق افتاد، مثلا من مطمئنم هزار گیروداری که به این دنیای استارتاپ ها و اینا بود داری میبینی دیگه. آقا به دیوار گیر میدم میگن قیمت خونه و ماشین رو بردار. میدونی به دیجی کالا اصلا گیر میدن چرا زیر قیمت پایتخت داری مثلا میدی. یعنی از این داستانا زیاد داریم که اینا میشه کشوری که واقعا فری مارکت نداره این خودش جرم درست میکنه. میدونی یعنی اتفاقا تو اومدی با کشوری درست بکنی که خیلی منطقی باشه و ایدئالهای خودتو داری رو مثلا چه میدونم درش مشروب نمیخورن، درش مصرف مواد مخدر ممنوعه، درش مثلا خانوما مثلا حجاب دارن. تمام اینا میتونی نگاه کنی به افکارش ببینی افکار دارکی نبوده، افکار مثبتی بوده، هدف جامعه سالم‌تر داشته، ولی نتیجهش نه جامعه سالم‌تره. همش یه بچه جوونی که اصلا پاکه کاملا قابلیت جرم داره. میدونی یعنی مثلا نخوردن مشروب، خب تو از هر کی یعنی همه ما اینقدر فاصله داریم تا یه جرمی رو انجام بدیم. یعنی کشور خودش پتانسیل جرم یعنی به جای که تو رو توی محیطی بذارن که اتفاقا مثلا یه اسلحه مثلا ممنوعه، ولی ما اتفاقا خیلی نزدیکیم به جرم. واسه همین آره میتونم متوجه شم که از این زاویه که میگی ایمپکت داشته، شاید آره به خاطر یه کار نبوده، به خاطر این بوده که تو داری یه مسیر رو میری که اگر الان قبلا 10 تا لپتاپ میفروختیم الان 6 تا میفروشیم، یک کم دیگه اینو آزادش بذاریم این دوتاش هم نمیفروشیم. ولی چجوری به جرم آخه تبدیل میشه نمیفهم. حالا بیا برگردیم به زندان. اینا که به قول خودت معلوم الحاله معمولا این اتفاقات که چه اتفاقی افتاد، هرچند هم بخوای به قول تو بکنی به چیزی بیشتر نمیرسی. ولی تجربه زندان رفتن فکر میکنم خیلی تجربه عجیبیه. اصلا دلیلی که میگن آدما میرن زندان و اصلا انسان‌ها انتخاب کردن یکی از بدترین نوع تنبیه تنها شدنه، چون ما موجوداتی هستیم که دوست داریم تو سوسایتی زندگی کنیم، تو اجتماع زندگی کنیم و تنها کردنت تنبیه و خودتو با افکار خودت تنها گذاشتنم کار راحتی نیست. به چی رسیدی تو زندان؟ خب تو زندان خود زندانی‌ها بهش میگن اونجا قبرستان زنده هاست دیگه. یعنی واقعا دنیای عجیبیه. من خودم هر وقت تشبیهش میکنم میگم آدم وقتی مثلا سفر میره، اگه شما مثلا بری یه شهر دیگه سری تجربیات جدید به دست میاری، وقتی بری یه کشور دیگه تجربیات خیلی بیشتر و متفاوت‌تری به دست میاری. زندان رفتن مثل اینه که اصلا رفتی یه کره دیگه، یه سیاره دیگه رفتی و اونجا یه جهان دیگه ایه. خب سختیاش که خب زیاده واقعا. من دوست ندارم به قول معروف غر بزنم و اینها، ولی چیزای زیادی هم برای یاد گرفتن داره. یه قسمت خیلی مهمش اینه که ببینید الان من و شما که داریم با هم صحبت میکنیم یه نقابی رو چهرهمونه، همون داریم فیلم بازی میکنیم، یا شما با یکی که میرید مهمونی توی خونه یکی هم حتی میرید، آدمای واقعی رو نمیبینید. ولی توی زندان شما مثلا توی اتاق هستی با 20 نفر دیگه و توی بند هستی مثلا با 500 نفر دیگه، شما داری داخل زندگی اینا رو میبینی، داری خوشحالیاشون، شادیاشون، رفتارهاشون و گریه‌هاشون رو میبینی و خود واقعی آدم‌ها رو می‌بینی. یعنی شما مثلا توی 4 سال زندان رفتن به اندازه 40 سال تجربه بیرون زندگی کردن تجربه به دست میاره. این از نظر من واقعا با ارزشه و فشار آدم‌ها خیلی زیاد، آدم‌ها خیلی تحت فشارن. وقتی تو تحت فشار باشن بیشتر خود واقعیشون رو بروز میدن. یه بابایی تو اتاق ما بود که این مثلا این حدود 10 سال بود تو زندان بود، بعد قرار بود فردا آزاد شه. بعد فردا منتظر بود که صداشو بخونه، اسمشو بخونن از بلندگو. بهش میگن حبس بلندگو، میکشی، اصطلاح خود زندانی‌ها دارن. حبس بلندگو یعنی که قرار آزاد شید، بعد هر لحظه داری ثانیه شماری میکنی که مثلا اسمتو بخونن آزاد شی بری بیرون.
بعد مثلا تو کارش مشکل اداری پیش اومده بود و اون پرونده آزادیش تا اون نامه آزادیش نرسید اون روز به دستش. این وقتی ساعت اداری تموم شد و بهش گفتم مثلا تو امروز آزاد نمیشی و فردا آزاد میشی، ترکید و رفت خودزنی کرد. خب حالا زنده موند. شما میتونی یه حدس بزنین که چقدر فشار رو آدم هست توی زندان از نظر روانی. یعنی آدم 10 سال حبس کشیده و واقعا وقتی داره حبس بلندگو میکشه واقعا 1 ساعت بیشتر رو نمیتونه تحمل کنه. و یه همچین چیزایی رو شما اونجا میبینی، یه همچین تجربیاتی رو به دست میاری. خیلی چیزا برای یاد گرفتن واقعا وجود داره در کنار همه سختی هایی که هست. اگه از نگاه، چون من خودم جامعه شناسی رو دوست دارم، همیشه جزء چیزای مورد علاقه‌ام بوده، اونجا از آدم‌ها و تجربیات یک کتاب میتونم بگم راجع به خاطراتی که با آدمایی هستن، آدمایی که مثلا در ظاهر بسیار آدمای محترمی بودن و درونشون مثلا یک هیولا واقعا نهفته بود، تا آدمایی که مثلا حداقل من به شخصه فکر می‌کردم هیچ دلیلی وجود نداره یا درصد زیادی از این آدما واقعا تو زندان باشن، یا همون پابند الکترونیکی میتونست اینا رو خیلی بهتر باشه تا اینکه مثلا بیایم بگیریم اینا رو بندازیم زندان. یعنی هر دو حالتشو میدیدی، آدمایی که شاید فکر می‌کردی هیچ وقت نباید از زندان آزاد شن، اینقدر خطرناکن، یا آدمایی که واقعا دلیل نداشتن. نظر شخصی منه، ممکنه اون قاضی اون نظر خب تخصصی خودش رو داشته باشه. داستانای خیلی زیادی داشتیم با آدمای مختلف اونجا، ولی یه تجربه خوب منم طبابت بود، به خاطر اینکه بعد از یه مدت من رفتم توی بهداری زندان و شروع کردم به طبابت برای زندانیان. این باعث شد یه ارتباط خوبی بگیرم اونجا. مثلا از 4-5 هزار تا زندانی بود، تقریبا دیگه همه منو میشناختن اونجا و به قول معروف کیر میکردم برای افراد. اون دختره بودی توی پریزن بریک؟ ندیدم سریالشو. یه علتی هم که ندیدم اینه که بازجوم یه دفعه به من توصیه کرد، گفت هر زمان آزاد شدی حتما این سریال رو ببین. بعد همون حرف باعث شد که هیچ وقت نرم اون سریال رو ببینم و حالا شما چون گفتی شاید برم ببینم، نمیدونم داستانش چیه. و توی زندان میگم اون تجربه طبابت هم خیلی جالب بود، هرچند اونجا هم بعضی مدت گفتن نه این خیلی خطرناکه برای اینکه طبابت کنه، منو برگردوندن توی بند. دوباره بعد از یه مدتی دیدن نه من اونجا خیلی آدم مفیدی هم، منو به قول معروف برگردوندن اونجا. و من همین الانم با یه سری از آدمایی که توی زندان کار میکردن و مثلا پزشکان اونجا بودن با هم دوست شدیم، رفت آمد پیدا کردیم حتی، و این کانکشن هم برقراره. خیلی از آدما مشکل روانی پیدا میکنن توی زندان به خاطر فشاری که روشون هست، PTSD میشن. نمیدونم با PTSD احتمالاً آشنا هستید دیگه. و مثلا حتی من خیلی از زندانیایی که میشناسم الان آزاد شدن، حتی از اون محله‌ای که زندان توش واقع شده نمیتونن رد شن. ماشینش اگه مثلا اونجا باشه از راهشو کج میکنه، دورتر میره که از اونجا رد نشه، چون حتی حسش رو نمیتونه تحمل کنه. ولی من نه، مشکلی ندارم. حداقل فعلا به نظر میرسه نظر روانی خیلی آسیب ندیدم. به نظرت حالا نه این تیپ جرمای سافت، اصلا منم اشتباه دارم میگم جرمی اتفاق نیفتاده، ولی حالا سوالم مثلا چیز دیگریه. به نظرت زندان اون تأثیری که اون فلسفه‌ای که داشته رو میذاره آخرش؟ یعنی تو بری تو اتاقت بشینی به کارهای بعد تنهایی فکر کنی بعد چند سال؟ نه اصلا باش موافق نیستم. یعنی حداقل ببینید یه سری آدما هستن که بله واقعا میتونم بگم جاشون توی زندانه، ولی باز میگم این نظر شخصی منه. سیستم قضایی و حکومتی کاملا ممکن نظر متفاوتی داشته باشه و به نظر من شاید 10-20% آدمایی توی زندان هستن واقعا جاشون توی زندانه. آدمایی هستن که واقعا برای جامعه خطرناکن، یعنی وجودشون این شکلیه. بقیه رو به نظرم 1000 تا روش دیگه تنبیهی وجود داره که میشه انجام بدی، چون خیلی اتفاقات میفته توی زندان. به این طرف هست حالا یه اشتباهی کرده که خیلی وقتاش هم فشارهای اقتصادیه. یعنی شما خیلی از آدمایی که تو زندان میبینید طرف مجبور شده دست بده، یعنی هیچ گزینه دیگه پیدا نکرده برای اینکه بتونه درآمدزایی داشته باشه، خرج زن و بچه‌شو تامین کنه، رفته دست به یه کاری زده که در واقع افتاده توی زندان، یا آموزش درست ندیده، سواد درست نداشته که بتونه خودشو به یه حدی برسونه. بعد وقتی میاد اونجا خب کسب درآمد هم نمیتونه بده، این خانواده‌اش هم متلاشی میشه. یعنی اینا چیزای عواقب بعدی ان که برای آدم اتفاق میفته. حالا باز من یه شانس خوبی که داشتم اینه که
یکی از بزرگترین شانس‌های زندگی منه که خانواده فوق‌العاده‌ای دارم، همسر فوق‌العاده‌ای دارم، پدر مادر فوق‌العاده‌ای دارم و همه ساپورتیو من بودن. تو خیلی برای اکثر آدم‌ها اتفاق نمیفته، این شانس رو ندارن. اینا وقتی میرن توی زندان دیگه همه چیز نابود میشه. یعنی باز از اون خاطراتی دارم که وحشتناک. من آدم میدیدم که میومد زندان، بعد دیگه زنش جواب تلفن خودش رو نمیداد، بعد باید میدیدی چه اتفاقی و چه فشاری اونجا داره تحمل میکنه. یا آدم میدیدیم که مثلا یه دفعه گرفتن آوردنش اونجا و حالا به هر جرمی کاری بهش نداریم، مالی مثلا، بعد برای بچه‌ها چه اتفاقی میفته، خانواده چه چیزی پیدا میکردن. نه من خیلی با این فرموله موافق نیستم شخصا. هر چقدر توضیح بدی جرم چی بوده، باز یه تا نباشد چیزکی مردم نگن، چیزهایی توش همیشه نهفته است، میدونی؟ یعنی هر کاری هم بخوای بکنی باز اینطوریه که یه رزومه نمیخوام خوب جلوه بدم، یعنی بگم مثلا مرتب بکنم بگم اتفاقم نیفتاده، ولی خب سخته دیگه. نمیدونم برای تو، میخوام ببینم که تو خودت چطوری از پسش بر اومدی، چون میگی کتاب ترجمه کردم، حتی کامپیوتر اونجا بوده، یعنی تو زمان و فرصتی داشتی. و منم اتفاقا راستش بخوای اگه مثلا یه جایی حبس شم ولی کتاب و اینا در پیشم باشه و اینا، باز یه کپی آدم میتونه بکنه. واسه همین تو چجوری گذروندی؟ چون یه چند تا کتابم ترجمه کردی اونجا. آره، کامپیوتر که دسترسی نداشتم در عمل، هرچند اونجا یه دوره یه کلاس کامپیوتر برگزار کردن بعد برای زندانیا، منم رفتم ثبت نام کردم چون اینقدر دلم برای کامپیوتر تنگ شده بود. فکر کن یه آدم خیلی گیک که مثلا روزی 12-13 ساعت با کامپیوترش زندگی میکنه یه دفعه بگیرن که از هیچ چیزی خبردار نباشه. رفتم کلاس کامپیوتر ثبت نام کردم که اونجا مبانی ویندوز یاد میدادن، حداقل اینو داشتم، میرفتم با کامپیوتر یکم بازی میکردم، دستم به کیبورد میخورد حداقل که حسم خوب باشه. ولی باز این سوال خیلی مهمی رو شما پرسیدی که اینکه من چطوری اینو تا کردم و زنده اومدم بیرون و از نظر روانی و منتال به قول معروف به نظر میرسه حداقل چیزیم نشده، حالا شاید هم شده باشه. خیلی وقت آدم تو ناخودآگاهش اثراتی میذاره که خودش هم متوجهش نیست. ولی یه واقعیت رو باید بگم، به نظر خودم، نظر شخصی خودم رو بخوای، من کار خاصی انجام ندادم. من چون رشتم پزشکیه خیلی در مورد انسان‌ها مطالعه می‌کنم، در مورد بیولوژی انسان‌ها و اینجور موارد مختلف. همین الانم به سایت آپدیت MD رو اندازی کردم که راجع به همین حوزه است. یه نظریه خیلی مهم از 10 سال پیش وجود داره که میگه که 80 الی 90% شخصیت انسان توی 1000 روز اول زندگیش شکل میگیره. منظور از 1000 روز اول زندگی اون 9 ماه بارداریه به اضافه 2 سال اول زندگی. نمیدونم این نظریه رو شنیدی و بعدش دیگه خب اون موقع که دست خودت نیست، اون 1000 روز اول زندگی، اینی که شما چه شخصیتی پیدا بکنی، چه آدم قدرتمندی باشی یا نباشی، هیچ تأثیری خودت توش نداره، کاری که پدر مادرت دارن برات انجام میدن. من یه شانسی که آوردم اینه که یه پدر مادر معلم داشتم، فرهنگی بودن و پدر من آدم اهل مطالعه بود و این نظریه رو 41 سال پیش شنیده بود و وقتی من به دنیا اومدم پدر من 2 سال مرخصی بدون حقوق میگیره و میشینه تو خونه که بچه‌شو خوب بزرگ کنه که شخصیت درستی داشته باشه. و خودم فکر میکنم اگه من الان شاید یه سری مزیت‌ها رو تو زندگیم به دست آوردم به خاطر خودم و پیشرفت‌های خودم شاید نباشه. اگه من اصلا پشت کار دارم یا استعدادی دارم به خاطر زحمتی که پدر مادرم برام کشیدن توی اون دوران خاص. چون تو زندان من میدیدم خیلی از آدمای دیگه اونها هم تلاش میکردن، طرف تلاش میکرد اونم کتاب بخونه، اصلا ترجمه که هیچی، و نمیتونست، اینقدر استرس روش بود که نمیتونست همین کار رو هم انجام بده. و این به خاطر این نبود که من مثلا اراده خیلی قوی دارم یا پشت کار قوی دارم. خودم شخصا فکر میکنم به خاطر دوران کودکی بوده که پدر مادرم زحمت و ماجرا رو کشیدن. همین الان من دارم یه کتاب میخونم به اسم تعیین شده یا محتوم، مال پروفسور ساپولسکی و این کتاب حرفش اینه که تقریبا چیزی به اسم اراده آزاد وجود نداره. کل چیزی که ما داریم
فرایند ژنتیکمون و رخدادهایی که طی زندگی ما برامون افتاده. حالا بحثش خیلی فلسفیه. آدم وقتی تلاش بکنه خودش میتونه یه سری تغییرات رو بکنه، ولی حرف من اینه که بسیاری از چیزهایی که تو هستی و داری به خاطر خودت نیست. بنابراین اگه ادعا کنی من آدم قوی هستم، من فلانم و چنانم، خیلی واقعیت نیست. اگه قوی هستی ماحصل کارایی هستی که تو زندگی، اتفاقایی تو زندگی برات افتادن یه بخش مهمش، و خانواده‌ای که داشتی. و بنابراین من اگه اون به قول معروف برگای برنده رو نداشتم، شاید منم الان یه شخصیت کاملا متفاوت از اون سیستم در آوردم. حتی طوری که حتی اصلا خیلی تو دوستان من و خانواده من فکر می‌کردم من وقتی میام بیرون دیگه اون آدم نخواهم بود، تبدیل میشن به یه موجود، چون اکثرا اینجوری میشن دیگه. وقتی میرم داخل و وقتی میام بیرون به شدت ضربات روحی شدیدی میخونن، نیاز به تراپی‌های خیلی مختلف پیدا میکنن و الی آخر. بنابراین من اینو از خودم نمیبینم. نه تنها به نظرت میتونه اندینگ و آخر عاقبت خوبی نداشته باشه، که حتی خیلی دمیجینگ و صدمه هم زیاد میزنه. درسته؟ پس اگه فلسفه‌ش اینه، یعنی هیچ قسمت پر لیوانی نداره؟ ببین قسمت پر لیوان، شرایط زندگی هر کسی با اون یکی متفاوته دیگه. من نمیتونم فرمول خودم رو تعمیم بدم به همه قاعدتا. نیمه پر این لیوان برای من این بود که دقیقاً یه دفعه من آدمی هستم که خیلی به پروداکتیویتی و به قول معروف این موارد اهمیت هم. یکی از کتابایی هم که اصلا اونجا ترجمه کردم کتاب Getting Things Done دیوید آلن بود. یه اتفاقی که افتاد اینه که من قبل از اینکه ما رو بگیرن یه لیست بزرگ از کارهای انجام نداده داشتم، مثلا 200 مورد، و یه حس جالبش اینه وقتی گرفتنم همون لحظه گفتم که چه جالب، همه تسکام تیک خورد و یه دفعه همه تسکا تموم میشه دیگه، هیچ تسکی برای انجام دادن نداری، میشه نقطه 0 و شروع کردم کتاب ترجمه کردن و رفتم اول کتاب GTD رو ترجمه کردم، بعد یه کتاب رفرنس طب عمومی مورتاگ، فصل‌های منتخبش البته، که خیلی هم برای زحمت کشیدم واقعا، چون وقت داشتم و به قول معروف خیلی هم پرفروش شد اون کتاب. هنوزم هم دیروز آخرین بار یه نفر، با اینکه از دوران کتابم خیلی گذشته، الان به ادیشن‌های جدیدترش اومده، ولی هنوز آخرین تشکری که گرفتم همین دیروز بوده از یکی از خوانندگان کتاب. و این نیمه پرش بود و تجربیاتی که میگم توی 4 سال به اندازه 40 سال من واقعا تجربه زندگی کردن به دست آوردم. در کنارش هم بله فشارهای روانی بسیار بسیار زیاد و این فشار رو خانواده طرفم خیلی بیشتره. یعنی من معتقدم هر چقدر خود طرف تو زندان داره زرج میکشه، ضرب در شاید 10 رو خانوادهش دارن بیرون تحمل میکنن. و این جنبندی خیلی خلاصش. حالا نمیخوام خیلی دیگه پافشاری کنم رو اون موضوعش. بعد از این که برگشتی بیرون دوباره کار شروع کردی، یعنی تو باز موندی کرمان. چرا کرمان موندی؟ آره اتفاقا قاضی هم یکی از حرفای دیگه هم که قاضی اینو به من زد، گفت من پیشنهاد میکنم هر وقت آزاد شدی دیگه تو کار کامپیوتر و تکنولوژی ادامه ندی. بعد به حرف اونم گوش نکردم، البته گفت برو تبابت تو بکن و یه کاری به این دنیای مجازی اونو نداشته باش. گفتم بذاریم زندگی کنیم. این دنیای مجازی، این دنیا رو که برامون یه دنیایی هست که هنوز دین و ایمون و اینا توش نکردن. بهش جهنم دنیای مجازی هنوز معلوم نشده. آره هیچی، من اومدم بیرون، بله شروع کردم در واقع 2 تا پروژه رو لانچ کردیم. یکیش اولیش که بزرگراهه، باز اونجا هم بر اساس خلای موجود در واقع اومدیم این کار رو انجام دادیم، با که اونجا بحثمون این بود که بیایم قبلش هم رو حوزه ای لرنینگ کار میکردیم دیگه. یه خلایی رو حس کردیم که افراد برای آموزش الان مشکل دارن توی کشور ما و به ویژه آموزش مجازی که اتفاقا بعدش به دوران کرونا هم خورد و خب خیلی هم ازش استفاده شد در نهایت و در عمل. یکی اون رو شروع کردیم، یکی هم در واقع این آپدیت MD رو راه اندازی کردم که اینم مثلا یه سایت رو انداختم خودم راه اندازیش کردم با کمک یکی از دوستان آقای مهندس گلچین
و اونجا هم دارم تازه‌های پزشکی رو میذارم، به خاطر اینکه باز اینم خلق براش وجود داره. یعنی توی این حوزه هم الان تو اینترنت شما بگردی پر از اطلاعات، آقا فلان چیزو بخور فلان مشکلت حل میشه، فلان چیزو بمال به خودت مثلا فلان چیز درمان میشه، و پر از فیک نیوز تو حوزه سلامت و پزشکی، پر از فیک. یعنی تعداد فیک نیوزایی که توی اینترنت شما به زبان فارسی به ویژه پیدا میکنید شاید 50 برابر تعداد چیزای معتبریه که پیدا میکنید. خب این خلأ وجود داشت، بازم فکر کردیم که یا این کارو باید انجام بدیم. یه پادکست هم برای این راه اندازی کردیم، نمیدونم هیچ کدوم از اپیزوداشو دیدی یا نه. اونجا هم خیلی با وسواس در واقع تولید میکنیم. ببین من به خاطر که سالها کار 20 خورده ای سال کار ژورنالیست من انجام دادم، خیلی خوب میتونم محتوایی تولید کنم که کلیک بخوره. خب یعنی تخصصم اینه که یه محتوایی تولید کنم که افراد بیان و ببینن و مخ مخاطب رو بعدم بزنن. من هیچ وقت این کارو نمیکنم، به خاطر الان اپیزودهای پادکست ما رو ببینید شاید ترافیک خیلی زیادی نخورن، ولی می‌بینیم چیزایی رو درست میکنیم که میدونیم جامعه نیازه که بدونه. یعنی چیزی که کلیک خور باشه رو نمیسازیم، چیزی که باید طرف بلد باشه رو میسازیم و براش هم بسیار زحمت میکشیم. منظورم از بسیار زحمت اینه که یه تیم 4-5 نفره دور هم جمع میشه، همشون هم از اساتید بزرگن. مثلا ما برای تک تک اپیزودامون مثلا اینجا ما الان گفتگو میشیم با هم حرف میزنیم دیگه، ما اونجا میشینیم سناریو نویسی میکنیم. یعنی یه تکست آماده میشه، مثلا 2000-2500 کلمه مینویسیم، بعد این یه سری اساتید پزشک متخصص میان روش کلی نظر میدن، دعوا میکنیم آقا این جملهش باید اینجا باشه، اینجا و یا باید باشه یا باید باشه فلان باشه. شاید بعضی وقتا 10 بار یه اپیزود میره و میاد ادیت میشه تا به یه سناریو میرسیم، بعد این سناریو میره ضبط میشه، در واقع ادیت میشه. مثلا که خیلی هر ویدیوی مثلا 10-15 دقیقه‌ای که درست میکنیم مخاطبین نمیدونن پشتش مثلا چندین هفته کار مثلا تخصصی پزشکی و علمی با یه تیم داره انجام میشه، ولی اینو با عشق انجام میدیم به خاطر اینکه دوست داریم یه محتوایی بره اونجا که در واقع از نظر علمی خیلی دقیقه. حتی یکی از دوستان الان اومده اضافه شده داره از محتوای اپیزودا ما چند تا مقاله پژوهشی تو تا از ژورنال‌های ایران داره چاپ میشه الان. یعنی اپیزود پادکست داره تبدیل میشه به مقاله ژورنال علمی و داره منتشر میشه اونجا. اینقدر با وسواس داریم روی ماجرا کار میکنیم. ببین خیلی دوست دارم، منم حالا درسته پادکستمون سر ته نداره ولی یه جمله خیلی معروفی تو دنیای استارتاپ ها اینا هست و منم واقعا تجربهش کردم، یعنی با گوشت و استخونم حسش کردم، الانم دوباره دارم حسش میکنم. اونم اینه که میگن first time founders are obsessed with product, second time founders are obsessed with distribution. حالا فارسیش هم بگیم میگن کسایی که بنیانگذارن و یه کاری دارن برای بار اول میکنن، عاشق ساخت محصول و عاشق کیفیت و پرفکشنیزم و اینا دارن. کسایی که برای بار دوم یه کمپانی رو میزنن احتمالاً به خاطر اینکه بار اول فیل کردن، اینه که فقط به فروش و اینکه تا چیزی هم هر تا چیزی هم که ساختن چه بسا ناقص تا میشه پخش بشه. و بعد پیدا کردن این خط وسط که من چه چیزی رو با چه کیفیتی و با چقدر خون و دل درست میکنم و به همون اندازه هم اینم پخش. یعنی تو اگه با کیفیت ترین پادکست دنیا رو هم درست بکنی، پرفکت مشی ترین سناریو اگه کسی گوش نکنه و پخش نشه، هیچ فایده ای نداره. اصلا مهم نیست که تو چقدر براش وقت و انرژی گذاشتی. بنابراین این به نظر من یه هنره که آدم بتونه خط وسط اینو پیدا بکنه. حالا همینطوری که تکنولوژی داره پیشرفت میکنه و AI و اینا هم اومده و باعث شده خیلی از کارا اتومیتد بشه، چون من همیشه این جنگو من توی آفیس همیشه با انجینیرام دارم دیگه. یعنی به من میگن که سهیل تو با کیفیت ترین کارو در کمترین زمان میخوای، این اصلا با قوانین فیزیک یکی نیست. یا کار بی کیفیت سرعت بالا بهت میدم، یا کار با کیفیت ولی خب زمان نیاز دارم، منطقاً زمان نیاز دارم تا بخوام پرفکتش بکنم. انگار من نمیفهمم، مثلا انگار من شورم نمیرسه که مثلا برای اینکه تو، ولی نکتهش اینطوریه که من اینو قبول دارم تا حدی. من چون خودمو
آن هندز میبینم. یعنی من ویدیو بساز، اپ بساز، وبسایت بساز، آرتیکل بنویس، کمپانی بساز، آدم هایر بکن، یعنی دیگه هر چی باشه من دستم. و بعد تو این پروسه هی سعی میکنم اپتیمایز بکنم. به باب مثال مثلا من تو همین ادیت همین پادکست با ادیتورام کل اونا آقا اگه میخوای این کارو کنی، اگه میخوای مثلا صورت طرف رو یکم صاف بکنی، این فیلتره رو باید بذاری 4 ساعت رندرینگ طول میکشه. من اینطوری هم که آره ولی لپتاپ تو عوض کن، میدونی، یه جی پی یو بگیر، میدونی کیفیت صدا رو میخوای بهتر بکنی، میکروفون تو عوض بکن. میدونی رابطه این یه طرز تفکری غالب میشه بر آدما که کار با، و من احساس کنم الان با ای آی اتفاقا تو در کمترین زمان ممکن میتونی بالا کیفیت تر داشته باشی. چه بسا کار سریع‌تره کم ارورتر هم هست، میدونی. یعنی تو مثلا بدی آرتیکلی رو برات مثلا بنویسه، مثال میزنم، احتمالاً تایپو نداره، ولی تو اگه بخوای بشینی بنویسی خیلی هم بیشتر طول میکشه، تایپو هم داره. میدونی، یعنی بعضی موقع من حتی مثالی که به بچه‌ها میزنم اینه که میگم شما به خاطر اینکه دارین سعی میکنین یه پروسه لینیر رو هی بهتر و بهتر بکنین، که البته خب درست هم هست، تو که نمیتونی هر بار هی برگردی دور بزنی از اول بری یه جا دیگه، ولی من خیلی برمیگردم نگاه میکنم به گذشته و نگاه میکنم ببینم من اصلا شاید باید مسیرم رو عوض کنم. یعنی من اتفاقا خیلی برمیگردم به عقب و نگاه میکنم که آقا حواست باشه قفل نشی داری همین مسیر رو میری فکر میکنی باید همین مسیر رو ادامه بدی یا میدونی. و مثلا به بچه‌ها اینه که مثلا میگم آقا شما دارید میگید که اگه میخوایم با ماشین از اینجا پاشیم بریم شمال، هی نشستید دارید میگید از این مسیر باید بریم، از این باید بریم، اگه از اینجا بریم اینجا تو ترافیک نمیخوریم، ولی من اصلا اینجا که داشت باید با هواپیما بریم، چرا با ماشین اصلا باید بریم؟ و شما همه دنیای تفکرتون اینه که تو با ماشین باید بریم، نداشت اصلا باید با هواپیما بریم، هم ارزان‌تر در میاد، هم زودتر میرسیم، هم نمیدونم هزار تا مسائل، هم بیشتر خوش میگذره، هم نشستیم، میدونی. و من خیلی دوست دارم مسائل این گونه حل بکنم. بنابراین اینی که تو هم الان میگی پادکستتو درست کردی، امیدوارم که میدونم الان تجربهش هم کردی، یعنی اینو میگم که کسایی که دارن گوش میکنن بیشتر بشنون. امیدوارم که این پراید، این حس غرور برای اینکه داریم بالاترین کیفیت رو درست میکنیم مانع از این نشه که دیستریبیوشن رو فراموش کنی و بگی چون آره قبول دارم کانتنت خوب بسازی they would come. این جمله بود تو استارتاپ هم میزنن، میگفتن پروداکت رو خوب درست کن یوزراش میان، ولی نیومدن، میدونی، و کلی کمپانی مردن. واسه همین امیدوارم که دیستریبیوشن رو حواست بهش باشه. یعنی درسته میگی کلیک بیت درسته میکنی، ولی کانتنت خوب بده، تایتلش هم کلیک بیت بزن، میدونی. آره حرف شما درسته. البته اون عبارتی که اولش گفتی من تیر تایم فاندر به حساب میام. ما یه بار اون سال 84 که اون فروشگاه اینترنتی رو انداختیم، خب میگم روش ضرر کردیم، شرکت ما کلا ورشکست شد و تموم شد. باز دوباره با چند تا از دوستان دوباره شرکت دومی رو تأسیس کردیم که اون موفق شد، خب شرکت بزرگی هم شد و اون یکی اینجوری نبود که فیل شه در واقع و ما بیایم این سومیه رو شروع بکنیم. اون شیفت دیلیت شد از زندگی، یعنی اون اومدن کلا در واقع محوش کردن، حتی اموال شرکت هم ضبط کردن و اون شیفت دیلیت شد دیگه. بنابراین اون مسیری که با اون سکند تایم انجام دادیم اون مسیر درستی بود و مشکلی هم نداشت. الان که داریم انجام میدیم در واقع خب خیلی تجربیات فرایند اول و دومو داریم و ما هم اینو تست میکنیم. یعنی هم حرفی که شما میزنید کاملا درسته. اینطوری هم نیست که همینجور بشینیم فقط کانتنت تولید کنیم و خیلی هم روی این قضیه چیز باشه. یعنی اون اصول رو هم سعی میکنیم رعایت کنیم. منتها میگم به قول معروف من بیشتر طرفدار این حوزه هستم که مخاطب خودش میاد کم کم پیدا میکنه، ولی تو این قضیه باید از شما مشورت بگیریم بیشتر دیگه. شما تو این قضیه خیلی قوی ترین و خیلی تجربیات بیشتری دارین برای این دیستریبیوشن. نه منم اتفاقا خیلی اوضاعم خوب نیست. یعنی منم با بچهای تیم خودم که صحبت میکنم تو همین ادیت تو پرودوس کردن پادکست، اینطوری هم که حالا ممکنه یه ترکشنی گرفته باشین، ولی نسبت به فعالیت، یعنی منی که از دنیای استارتاپ میام میدونم میتونی ادورتایزمنت داشته باشی، میتونی اس ای او بکنی، میتونی این کارو بکنی، اینطوریم که این چه وضعشه. داش چنل پادکست من 25000 4 سال من دارم پادکست الان مثلا میسازم
خیلی بیشتر میتونه به هر حال دیستریبیوشن. آره میتونم وایسم همینجوری خیلی ارگانیکلی به قول تو با همون نموداره بره، این هاکی استیکه شکل نمیگیره. میدونی من به خاطر اینکه بتونم سریع میتونم خیلی کارا رو سریع‌تر بکنم، خیلی اپتیمایز تر میتونم باشم. ولی میفهمم چی میگی. یه و به بخشش نظر تقصیر شما نیست. ببخشید پریدم تو صحبت شما. یه بخشش به نظر من تقصیر شما نیست. من فکر میکنم متاسفانه وضعیت جامعه به خاطر حالا فشارهای اقتصادی و این چیزهایی که به وجود اومده اصلا ذهنیت مردم رو شیفت داده به یه سمت دیگه. یعنی الان شما ببینید مثلا همستر این میاد تو بازار و همه میرن سراغ همستر. چرا این اتفاق میفته؟ میدونی اینو باید این شکلی تحلیلش کنی. بعد چرا پادکست مثلا شما یا پادکست ما که شاید مفید بودنش 10,000 برابر از یه همچین چیزایی باشه، به قول معروف اونجوری که باید و شاید به قول معروف نمیره بالا، به خاطر که وضعیت جامعه یه مقدار شاید تغییر کرده و آدما وقتی توی تامین کردن مایحتاج اولیه زندگیشون هستن فقط دنبال شورتکات میگردن. میدونی؟ دنبال این میگردن که من چطوری فقط یه کاری کنم که مثلا الان روزمو بگذرونم، شبمو بگذرونم، درآمد کافی داشته باشم. دیگه اینجور چیزا میشن در واقع مخلفات دور غذا، سالاد دور غذا، در حالی که ولی باید پس میشه من کاملا متوجه حرفت هستم، ولی نکتهش اینطوریه که با دو تا آپشن که بیشتر نداریم. یا بیایم بشینیم بگیم که ما چقدر داریم زحمت میکشیم ولی مملکت ما مثلا uneducated و از این مطالب استقبال نمیکنه، اونا چقدر بدن ما چقدر خوبیم. یکی دیگهش اینطوریه که این اینسایته، میدونی این یه نیو اینفورمیشن از بیهیویره. آقا آدما دارن با این حال میکنن، با همستر حال میکنن، مثلا با این حال نمیکنن. این برای من صرفا یه دیتا است که حالا من ببینم چجوری میتونم از این دیتا استفاده بکنم یا به اصطلاح اصلا اکسپلویتش بکنم. میدونی یعنی مثلا به قول خود کتابایی که خونده بودیم، مثلا یه سری کتابا بودن راجع به اینکه چطوری بتونیم گیمیفای بکنیم و چطوری بتونیم عادت درست بکنیم و بیهیویر درست بکنیم و اینا. و مثلا من خودم حتی تو نحوه درست کردن حتی پادکست، مثلا منم اتفاقا حالا پادتک خاصی نمیزنم ولی پادکستایی که گوش میکردم هم انگیجینگ نیستن. یعنی مثلا بعضی موقع خودم اینجوری که بورد میشم، صدای مونوتون. خب اینا اینسایته، اینجوری که خب چرا مردم اینستاگرام و اینا هوکتن؟ به خاطر اینکه تو تون دوپامین میخوای، تون دوپامین. حالا من اینجوری هم که شاید مثلا تو باید بیای، مثلا خیلی از بیزنس ها رو من دارم میبینم که الان این کانتنت ها رو مثلا اومدن، این کانتنت هایی که تو داری مثلا تو اینستاگرام و اینا که تو خیلی سریع مثلا یه هیت ثانیه رو اومدن توی مارکت های دیگه این کارو کردن. مثلا حتی در اینستاگرام در حد جملات کتاب، میدونی مثلا این فرمت و این میدیوم اومدن استفاده کردن و به نظر من آره غم انگیز هست ولی باز عجیبم نیست. یعنی کاملا قابل درک به نظر من که چرا همچین اتفاقی داره میفته. میدونی خیلی دور از ذهن نیست. مضاف بر اینکه از خیلیش حسابی هم بکنم، من و تو هم اگه شاید تو این بازه زمان به دنیا اومده بودیم الان همین اتفاق برام افتاده بود. چون الان یه جوری نویز زیاده که تو باید سوپرمن باشی این نویز رو ایگنور کنی. یعنی تو از خواب پا میشدی آجی، من و تو کار نداشتیم، کامپیوتر جلوت باز بود، یه داس هم بود، بیکارم بودی، نشسته بودیم فقط میزدیم مثلا اسلش دایرکتوری میگرفتیم نگاه میکردیم ببینیم چیکارا میتونیم بکنیم مثلا. یعنی این باعث شد که ما خیلی زمان داشته باشیم و حس کنجکاویه رو دیولپ کنیم. الان تو از خواب پا میشی فقط باید مثلا اینجوری زره بپوشی که مثلا اینستاگرام نه، فیسبوک نه، نینتندو نه، پلی استیشن نه، اخبار نه، نیوز نه، نمیدونم توییتر نه. یعنی این میدونی این خیلی کار سختیه که یعنی به نظر من یه آموزش خیلی سنگینی میخواد. واقعا کار پیچیده‌ای که الان بچه‌ها رو بتونی سوپرمنشون باید بکنی واقعا و باید هم بکنی. بله این نکته‌ای که شما بهش اشاره کردی شاید بشه گفت مهمترین آفتیه که الان به جون همه جوامع افتاده. حالا تو کشور ما هم اتفاقا شاید به طور خاص حالا شاید بشه گفت بیشتر باشه. یه علتش هم فیلترینگ به نظر خود من. یعنی من با فیلترینگ شخصا اصلا موافق نیستم و به نظرم فیلترینگ بیشتر باعث شده مردم بیشتر شیفت پیدا کنن به چیزایی مثل اینستاگرام، یعنی از وب و اینها و محتوای مفید دور بشن و بیان به این سمت و این خیلی بده و مغز آدما داغون شده. یعنی
ما مثلا نسلی هستیم که کتاب میخونیم. الان ما رسیدیم به یه مرحله‌ای که جوونا و نوجوانای فعلی کتاب که هیچی، طرف دیگه فیلم سینمایی بلند هم نمیتونه ببینه و فیلم سینما حتی سریالا هم میزنه دور و تون میبینه، به خاطر اینکه اینقدر با کانتنت های کوتاه مدت دقیقاً دوپامین ترشح کنه زیاد مواجه شده که دیگه نمیتونه یه علم عمیق رو به دست بیاره و مغزا رسما داغون شده سر این قضیه. این خودش به نظرم یه جنبش نیاز داره که چطوری بیایم این مشکل رو حل کنیم. این خودش داستان خیلی بزرگه توی زندگی آدم‌ها. آره و به نظر من برای من و امثال من و تو هم جذابه دیگه. من و تو که دنبال این سولوشناییم اتفاقا باید نگاه کنیم به شکل یه اینسایت. تو حالا نگفتی که چرا همچنان کرمان موندی، یعنی نمیدونم حالا دلیل هم نداره جایی بری ها، ولی میخوام ببینم که مثلا کار خاصی داری اونجا انجام میدی. ببین من میگم شرایط زندگی هر کسی متفاوته. اتفاقا باز یکی از اتهامات ما این بود که ما از اون یکی از این شرکتایی که باش کار میکردیم دعوتنامه هم داشتیم که آقا پاشو بیا مثلا فلان کشور و بیا اونجا، حتی یه منتخبی از کارمندات هم ما دعوتنامه میدیم که بیایم اونجا و من نرفتم سر این قضیه و اینا میگفتن که آدم باید مثلا دیوونه باشه که یه همچین پیشنهادی رو رد کنه و نره. پس تو یاشتی غلطی می‌کردی اینجا. میگم اتهامات ما خیلی جا، مثلا یه اتهام دیگه هم بود که چرا همتون دارین از سیستم عامل مک استفاده می‌کنین. خب اینم خیلی جالب بود، جزو چیزایی که به ما گیر میدادن، چرا همتون مک استفاده می‌کنین مثلا. آره سکیوریتی خیلی بالاست اینا. حالا اونا بگذاریم برای خودش طنزه، ولی من اکثر این کسانی که باز فاوندرند و در واقع استارتاپ های موفقی ساختن اینه که تونستن دل خودشون بکنن برن مثلا یه شهر دیگه، یه کشور دیگه. خب شما وقتی بری توی جامعه مناسب قرار بگیری، توی اکوسیستم مناسبی باشی، خیلی بیشتر میتونی پیشرفت کنی. این یک رول 2 تا 4 تاست دیگه. توی کرمان مثلا من تقریبا با کمتر کسی رو میشناسم توی این حوزه اصلا کار کرده باشه. البته اینجا هم داریم الان شرکتایی که تو چند سال اخیر دارن بزرگ میشن و اینها، ولی علت بزرگش اینه که من اولا آدمی هستم که خیلی خانواده دوستم و اولا دوم اینکه تک فرزندم. تو دهه 60 ما تک فرزند خیلی کم داریم و من موقعی که مدرسه میرفتم تقریبا تنها کسی بودم تو مدرسه تک فرزند بودم و خواهر برادر نداشتم و من به ریشه هایی که اینجا دارم خیلی وابستگی شخصی دارم. یعنی ترجیح میدم که به نظر من اولویت آدم یه بار تو زندگی میکنه، اولویت خانواده، اون ریشه هایی که داره و اون میهن خودش. من آدم میهن دوستی هستم، برخلاف باز یه تجربه دیگه که بگم اون دورانی که ما تو انفرادی بودیم اصلا کلا میهن دوستا زندان. آره اون دورانی که من تو انفرادی بودم خیلی جالب بود که مثلا هر چند روز یه بار یه عده‌ای می اومدن مثلا حیوانی میذارن تو باغ و وحش، میان مثلا ملت نگاه میکنن، می اومدن بازدید، بعد می اومدن مثلا در باز میکنن، یه دفعه چند نفر آدم می اومدن اونجا میگفتن این اون فلانی است، مثلا اون پرونده فلانی است. یکی از اینا مثلا یکی از روزنامه‌ها تیتر زد که کت خدای اینترنت ایران دستگیر شد. مثلا رئیس دادگستری اومد این حرفو زد. مثلا لغت کت خدا از کجا پیدا کردی؟ بعد یه دفعه یکی از اینایی که اومد در واقع بازدید و منو دید که من نمیشناختم که بعدن شناختمش و حالا فهمیدم که اسم نمیبرم، گفت فلانی تویی؟ گفتم آره. گفت حقته، تا میتونی اینجا بخور، تا تو باشی به مملکتت خیانت نکنی. و رفت درم محکم بست و ما میگه بهت زده موندیم چی داره میگه واقعا. برخلاف اون حرفی که به من زد، من آدم میهن دوستیم، خیلی کشور خودم دوست دارم واقعا. یه دلیل نرفتنم هم شاید این. البته هیچ وقت میگن هیچ وقت نگو هیچ وقت، ولی فعلا حداقل قصد رفتن ندارم و به خاطر علاقه که هم به خانواده دارم و هم علاقه که به کشورم دارم دوست دارم اینجا باشم. روی نمته بعضی نظر متفاوتی دارن، کاری به این ندارم. اون آدمی هم که این حرف رو به من زد خیلی جالبه، 3 سال بعد اومد و از من معذرت خواهی کرد بابت اون حرفی که به من زد. اینا برام خیلی جالب بود. اون آدمی که چون خودش از مقامات زنده بود، میگم اسم نمیبرم که کیه، خودش هم یه بیماری خاصی داشت که چند جا رفته بود پیش پزشکای مختلف، جواب نگرفته بود. بعد اومد با من چند بار مشورت کرد، یه سری توصیه‌ها بهش کردم و یکم لایف استایلش رو اصلاح کرد. خیلی مشکلش رفع شده بود دیگه، کلا دوست شده بود با ما. از 3 سال بعد اومد گفت آقا من اون حرفی که بهت زدم
اون موقع هیچ شناختی نسبت به شما نداشتم، فقط ما رو پر کرده بودن، گفتن اینا خیلی آدمای خطرناکی ان، خیلی چیز کردن و اینها، و حداقل این چیزو داشت که بیاد بابتش معذرت خواهی کنه. میفهمم چی میگی. خب تو حالا الان که اومدی بیرون مشغول چه کارهایی؟ گفتی این بلاگ آپدیت ام دی رو داری، چرا از تکنولوژی کشیدی بیرون؟ دیگه راجع به تکنولوژی نمیخوای؟ یعنی علاقت رو کور کردن؟ نه، به خاطر کور بودن علاقه نبود. واقعیت اینه که همونجوری گفتم من بر اساس نیاز مخاطبم سعی میکنم کارم رو انجام بدم. موقعی که من نارنجی رو شروع کردم یه خلأ بزرگی تو حوزه اخبار اطلاعات تکنولوژی بود، ولی الان واقعا دلیلی وجود نداره من بیام یه سایت دیگه، حالا نارنجی رو که نمیذارن راه بندازم، حکم دادن که تعطیلش، مثلا چه میدونم اسمشو بذاریم صورتی، حالا هر چیز دیگه، دلیل نداره که من بخوام اینو راه اندازی کنم، چون خلأش واقعا وجود نداره. الان خلایی که وجود داره تو بحث سلامته، تو حوزه تازه‌های پزشکیه، تو حوزه آموزش مجازی، اینا چیزای، حالا خیلی خلاهای دیگه هم هستا، اینا چیزایی که با رشته و تخصص من میخونه که من زورم میرسی که برم پوشششون بدم. بنابراین رفتم سراغ این حوزه و اونم یه قله‌ای که قبلا رفتم تیکشو زدم، انگار فتحش کردم، دلیل ندادم خودشو تکرار کنه و اینجا تجربیات جدید منتظر آدم میشه. آره میفهمم چی میگی. حالا تو اصلا کلا نظرت الان با میدیوم اون یا فرمتی که به نظرت نقل انتقالات میتونه صورت بگیره چجوریه؟ چون مثلا MKBHD که دیگه واقعا یکی از بزرگترین تک ریویور دنیاست، مثلا بلاگ نداره مثلا بنویسه، پادکست ویو داره، چنل خودشو داره، میدونی، یعنی فرمت ها هم از بین رفته. یعنی یه مقداری دیگه یه جورایی الان مثلا تو ویدیو بتونی درست کنی، خب ویژوال درست میکنی، آدما پشتشن، حالا تا یه متن. من خودم واقعا خیلی وقته یعنی بعضی موقع اتفاقا دیروزم داشتم یه مقاله راجع به همین میخوندم، مثلا بتر مودم که ما پروداکت خودمون ساختن در واقع همچین حالتیه. من خیلی وقت مثل قدیم وب گردی نکردم که متن بخونم، میدونی، همش توییتر و یوتیوب و ایناست. مقاله هم همونجا میخونی دیگه، حالا مثلا همشون هم لانگ فرمت ساپورت میکنن. بنابراین مثلا این که مثلا یه وبسایت جدایی باشه، من الان برم مثلا www.narenji. اونم اگه باشه احتمالاً دارم از یه RSS ریدری میخونم، میدونی. بنابراین نظرت راجع به این فرمت ها چیه؟ تو این همچنان میخوای ادامه بدی روی همین فرمت؟ حتی چون میبینم وبسایت آپدیت ام دی مثلا دارم نگاهش میکنم، قشنگ حالت مثلا اون وبلاگ‌های گرید بیسد متنی، الان مثلا اینا رو تو آمار ویوش و اینا رو گوگل آنالیتیکس رو نگاه میکنه، اینا همچنان طرفدار داره این تیپی؟ من همین فرمت رو میخوام ادامه بدم. آره، به خاطر اینکه نوشتن برای من یه مدیتیشنه. یعنی من از هر روز حداقل روزی 1000-1500 کلمه مینویسم و یه بخشش تو آپدیت ام دی، یه بخشش برای جاهای دیگه است و به خیلی دیگه هم توصیه میکنم این کار رو انجام بدن. درسته میگم تکنولوژی و رسانه ها مردم بردن به اون سمت که محتواها ویدیویی باشه، مولتی مدیا باشه، ولی خود مهارت نوشتن کمک میکنه به فکر کردن، یه بخشایی رو از مغز فعال میکنه و فعال نگه میداره. خود شما تجربه اینو کاملا داری که خیلی متفاوته با اینکه شما مدیایی رو به صورت فقط ویدیویی و فقط صوتی دنبال بکنی. هرچند الان اینا خیلی بیشتر طرفدار دارن. خب ما تو خود آپدیت ام دی هم میگم پادکست داریم، اونجا هم فرمت صوتیش هست و هم ویدیویش هست. منتها اینکه محتواهای کوتاه متنی رو هم هر روز تقریبا اونجا تولید میکنیم و منتشر میکنیم، به خاطر که نمیشه. من خودم همین امروز راجع به این اوپن ای آی اووان یه مطلبی رو نوشتم که من اینو امروز وقتی داشتم تستش میکردم، دیروز اومده دیگه، وقتی داشتم تستش میکردم دیدم که تو پزشکی چقدر میتونه خفن عمل کنه. من یه سری سوال ازش پرسیدم، دیدم هر چی میپرسم داره جواب میده دیگه. یعنی اصلا در حد سواد من هر چی میگفتم جواب میده، در حد یه پزشک جی پی مثلا. بعد زنگ زدم یکی از اساتید فوق تخصص روماتولوژی، گفتم آقا میشه چند تا کیس ریپورت خیلی پیچیده به من بدی که اینو من از این بپرسم؟ بعد اونم داد، اونم هر چی داد جواب داد. بعد زنگ زدم یکی دیگه از اساتید فوق قدرت، از اونم باز یه دو تا کیس ریپورت گرفتم، اونا رو هم به این دادم، اینا رو هم جواب درست داد. بعد گفتم خب حالا اینو بیام به عنوان یه ویدیو کوتاه درست کنم منتشر کنم. بعد با خودم فکر کردم، دیدم که تو ویدیو
طرف نمیتونه بیاد مثلا این سوال جوابا رو با دقت بخونه، پیکسل پیکسل میشه و فرصت مطالعه دقیقش نیست. بعد اومدم به صورت یه مقاله متنی منتشرش کردم، تکست بیس. نظرم که هنوز کانتنت هایی وجود دارن که تکست بیس خیلی بهتر میتونن پرزنت محتوا کنن در مقایسه با ویدیو. علمیا رو قبول دارم، راست میگی. مثلا منم بخوام دیپ لرنینگ یاد بگیرم، حالا ویدیو میتونی نگاه کنی، ولی یه جای دیگه واقعا باید بشینی بخونی. کاملا باهات موافقم. واسه همین دارم میگم فکر میکنم الان به کانتنت، به جنس کانتنت خیلی ربط داره. اگه میخوای یه نفر رو یه کاری بکنی که تأمل بکنه متن، اگه میخوای یک نفر که مثلا هم فان هم اینترتینمنت ویدیو، مثلا میدونی، اگه میخوای مثلا پادکست، حالا خیلی جالبه مثلا بخوای از دید ما مثلا از یه زاویه دیگه بهش نگاه بکنی که جان باز کرده مثلا بین آدما، اونم نسخه اصلیش آدیویی، به خاطر اینکه تو توی فرمت پادکست داری با اینستاگرام و یوتیوب نمی جنگی، تو تایم یعنی اصلا با اسکرین نمی جنگی، میدونی، یعنی اون تایم که یارو گوشی دستش داره به گوشی نگاه میکنه یا تلویزیون نگاه کنه با اون داری نمی جنگی. تو با یه تایم مورده‌ای که تقریبا جنگ، مثلا تو ماشینی، تو ماشین داری با رادیو و مثلا موزیک می جنگی. خب اونجا پادکست جاش خیلی باحال‌تره. موقعی که تو خونه داری کارهای خونه رو میکنی، هدفون میذاری، کار دیگه ای نمیتونی بکنی. یعنی من این مثالم میزدم، میگم گفتم تو ریحونم رقیب ما مثلا اسنپ فود نبود، رقیب ما تلفن بود. میدونی این که بتونی قشنگ نگاه بکنی، جنگ تو پیدا کنی، ببینی با کی داری قشنگ کامپیت میکنی، خیلی مهمه. یه مثال دیگه که من خیلی دوست دارم توی کانسپت جابز تو بی دان، یا وقتی که تو میخوای یه کاری رو انجام بدی خیلی قفل میکنی که ما به هوا خیلی فکر میکنیم چطوری این کارا رو بکنم، ولی اصلا چه کاری رو میخوای انجام بدی. یه مثال جالبی که داشتیم بود که بین 2 تا رستوران که کنار همن، یکیشون یه دونه هات داگ استنده، از اینا که مثلا بغل خیابون یه دونه استند گوشه داره هات داگ میفروشه، یه دونه هم یه رستوران مکدونالد اون سر خیابون که میتونی بشین توش غذا سفارش بدی و اینا. و مثلا بحث مارکتینگی این بود که اگه این چطوری میتونه با اون رقابت کنه، چطوری میتونه با اون رقابت کنه. بعد یارو اومد گفت داداش اصلا این دوتا با هم رقابت نمیکنن، اینا رقیباشون زمان و تایمه. اونی که میخواد بره مکدونالد وقت داره، فرصت 20 دقیقه نیم ساعت نشستن داره، حالا در این سری میگن درایو ترو، مثلا اونی که وقت داره میخواد بره مثلا بشینه اونجا غذاشو بخوره، زمان داره. اونی که میاد از این هات داگ استندی میگیره زمان نداره، میخواد سریع هات داگشو بگیره بپره بره بشینه تو مترو بره. و این دوتا با هم، یعنی برگره داره با هات داگ رقابت نمیکنن که حالا من برگر دوست دارم یا هات داگ، تبلیغ برگر بکنم یا تبلیغ هات داگ. تبلیغ زمان باید بکنی، تو باید بگی آقا اگه دوست داری زودتر بری. و این فهم این مسائل خیلی مهمه که دوباره برمیگردیم به همین داستان، یه نوع کانتنتی که میخوای بزنی دوست داری چطوری کانسیوم شه، در چه فرمتی کانسیوم شه، کی کانسیوم شه، کی مصرف بشه، و همه اینا توی دلیوریش تاثیر میذاره. مثلا پادکست به نظر من دلیلی که پادکست رو دوست داشتم به خاطر اینکه داداش مثلا من با علی اصغر هنرمند ممکنه تو یه توییت بزنی یه جواب بهت بدم، احتمالاً جوابم اینجوری که واره بابا داداش من تو 1-2 ساعت با تو صحبت نکنم، کانتکست تو رو نفهمم، حرف دلت رو نفهمم، پوینت آف ویو تو نگیرم، نمیتونم خیلی متوجه کاملت بشم. و ما به قول خودت از دست دادیم این مدت زمانه که بتونی یکم دیپ بشی و آدما رو بفهمی و یکم به آدما هم گوش کنیم و بیشتر بتونیم راجع به مسائل دیپ تر وارد بشیم. دقیقاً. و این فرمتی هم که شما درست میکنین توی پادکست که لانگ فرم، در واقع اپیزودهای طولانیه، این تو پادکست بهترین حالت به نظر من. من خودم هم خیلی دوست دارم مثلا تو آپدیت ام دی هم بتونیم لانگ فرم درست کنیم، ولی چون اونجا محتوا خیلی دقیقه و رو کلمه به کلمه‌اش فکر میشه، واقعا نمیتونیم. این توانایی تولیدمون بیشتر از مثلا 10 الی 20 دقیقه نیست، چون خیلی اونجا باید با دقت نگاه کنیم. موضوع شما ولی موضوعیه که میتونه در واقع خیلی خوب عمیق شد وارد مباحث و خیلی ارزشمنده به نظر من کاری که دارید انجام میدید. در کنار اون من فقط اگه بتونم یه توصیه داشته باشم برای مخاطبینی که دارن این اپیزودو گوش میکنن، واقعا اینه که سعی کنن در واقع ذهنشون رو از اون محتواهای خیلی کوتاه در بیارن و برن به سمت لانگ فرم. حالا دقیقاً پادکست اگه گوش میکنی بیا این مدل لانگ فرم رو گوش کن، خیلی بهتره. اگه ویدیو توتوریال میبینی باز اون البته بستگی داره. اگه تو شما داری برنامه‌نویسی یاد میگیری واقعا آموزش ویدیویی خیلی موثرتر از کتاب تو خیلی از حوزه‌ها، ولی تو خیلی از حوزه‌های علمی دیگه
شما وقتی بخوای چیزی یاد بگیری بهترین مدیوم برای یادگیری کتابه، به خاطری که اون آدمی که میاد اون محتوای خیلی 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 عمیق و علمی رو درست میکنه هنوز نمیتونه بیاد پادکست درست کنه یا بیاد ویدیو یوتیوب درست بکنه. محتواهایی که توی یوتیوب و توی این رسانه‌های خرد توی اینستاگرام اینا پیدا میشه همه یه سطح خیلی سطحی از علم رو داره به شما آموزش میده، حداقل توی حوزه علم. ولی مثلا استثناءایی هم داریم، مثلا تو آشپزی محتوای ویدیویی 1000 برابر بهتر است محتوای کتابیه. شما کتابای آشپزی رو اگه بخونی خیلی سخته تصور کنی که باید چیکار کنی، ولی وقتی یه ویدیو رو میبینی خب در عمل داره نشونت میده که باید چیکار کنی. ولی اگه میخواین چیزی یاد بگیرید که محتواش علمیه و ویدیویی بهترین مدیوم نیست، حتما برید سراغ کتاب و سعی کنید تمرین رو انجام بدید که کم کم اگر الان نمیتونید کتاب بخونید تمرین کنید، روزی 5 دقیقه بخونید، بعد کم کم بکنید روزی 10 دقیقه، روزی 15 دقیقه و یه بخش ثابت تو زندگیتون داشته باشید برای مطالعه لانگ فرم. آره ما خیلی انقدر اصلا دیپ ورک من اصلا یه لذت خاصی هم توش وجود داره و من الان خیلی دارم سعی میکنم که حتی به عنوان یه فاوندر استارتاپ که وظیفه‌م اینه که به همه چی نوکی بزنم، الان خیلی دوست دارم که تا میتونم کارهایی که نیاز به، چون همه قسمتی یکم از توجهتون میخواد دیگه، یکم مارکتینگ، یکم، ولی من واقعا نمیرسم که یه دیپ ورکی انجام بدم و خیلی دنبال اینم که سریعتر کارامو بتونم، یعنی اصلا فریدام اینه دیگه. یعنی اصلا خیلی فلسفه کمپانی زدن و استارتاپ خیلی جالبه، تو خودتو یه مدت خیلی زیادی بیزی میکنی برای اینکه برسی به همون داستان اینه که میری کلی کار میکنی و زحمت میکشی، از روستایی که ماهیگیری میکنی میری شهر، میری توی دود و دم صبح تا شب کار میکنی که دوباره بری تو همون روستای بشینی ماهیگیری کنی. الان منم دقیقاً یه همچین حالتی دارم، یعنی دنبال اینم که با توجه به این کارهای فریدام خودم بچرخم تازه بتونم بشم این سر دیپ مایند و این کارا رو انجام بدم. حالا تو الان بیشتر خودت مشغول چه کاری هستی؟ یعنی الان فکر می‌کنی در چند سال آینده الان درآمد مالیت از کجاست؟ کاری که داری می‌کنی اینا استارتاپ‌ها رو به شکل بیزنس داری نگاه می‌کنی؟ یعنی این چند تا پروژه که داری الان در حال حاضر انجام میدی، فکر می‌کنی تا 2-3 سال دیگه مشغول چه کاری هستی؟ همینا و مدل درآمدزایی چیه؟ آره من همینا رو دارم ادامه میدم. یعنی در واقع بزرگراه هست که در واقع یه پلتفرم آموزش مجازی که نرم افزاریه. البته ما وقتی که اینو راه اندازی کردیم یه تجربه جالبی به دست آوردیم، اینه که متوجه شدیم خب حالا شما زیرساخت نرم افزاری رو وقتی در اختیار مثلا آدم‌ها یا حتی شرکت‌ها و مؤسسات قرار میدی، این اصلا بلد نیستن کانتنت تولید کنن، یعنی کانتنت آموزشی اینجا خیلی کم بلدن درست کنن که بتونن در اختیار مردم قرار بدن. شما مثلا شاید خیلی از کسانی که اینجا گوش میکنن خودشون تو حوزه تکنولوژی کار کنن، بعدن تو تک همه بلدن، تو این حوزه یه حداقل اطلاعاتی رو دارن. ولی شما مثلا برید تو حوزه پزشکی، تو حوزه‌های مختلف دیگه که وقتی بیاید نگاه کنی متوجه میشی که افراد حتی اصول اولیه ساخت یه کانتنت آموزشی رو هم بلد نیستن. حتی موضوع طرف نمیتونه انتخاب کنه، نمیتونه درست محتوا رو تولید کنه. ما اومدیم در کنارش بهشون یه سری مشاوره دادیم و در واقع این راهبردم بهشون میدادیم که چطوری حالا بیا یه کانتنت مناسب تولید کن. حتی باز اسم نمیبرم، تو سازمان‌های جاهای بزرگی که خودشون مثلا بخش یه معاونت آموزشی بزرگ دارن با کلی نیرو، ما مجبور میشونیم بریم بهشون یاد بدیم که چه کار کنن. بنابراین هم زیرساخت نرم افزاری هم مشاوره تو تولید محتوا بهشون دادیم. این یه بخشی از در واقع بیزنس ماست. توی بزرگراه توی ببخشید وسط میگم، توی بزرگراه کورس میفروشین در حقیقت؟ چون من سایتش هم دارم نگاه میکنم، مثلا چگونه ویدیوی آموزشی بسازیم 39,000 تومان، تبدیل فرمت ویدیویی به فیلم مثلا 5,000 تومان، درسته کورس میفروشین؟ ببینید بزرگراه نه، اون بخش کورس فروختنش یه بخش فرعیشه. ما خود نرم افزار بزرگراه رو میفروشیم به مؤسسات و شرکت‌ها و سازمان‌ها و اشخاص که بتونن یه در واقع یه LMS یا سیستم ای لرنینگ خودشون رو آدرس رو دامین خودشون داشته باشن. کار اصلی مثل بهتر مود ما که کامیونیتی شما برای ای لرنینگ. دقیقاً. و این کاجابی رو دیدی؟ نه کاجابی رو ندیدم. کاجابی هم مثلا برای کوچا و تیچرها و معلماست که میتونن همین کاری که تو میکنی و برای خودشون رو کریئتور پلتفرمه. آره دقیقاً. یا تینکیفیک مثلا، تیچبل، اینا همه توی آره اون این تیچبل اینها رو میشناسم.
و نکته‌ای که وجود داره اینه که یه تجربه جالبی که ما داشتیم این بود که خیلی از این LMS هایی که الان وجود دارن اوپن سورس میشه نصب کرد، اینا استفاده ازشون برای کاربر ایرانی خیلی سخته. یعنی طرف اصلا نصف وقتش درگیر اینه که آقا مثلا چجوری تو این لاگین کنم، ثبت نام کنم، کورس رو ببینم. ما اومدیم اینو یه جوری طراحی کردیم که خیلی یوزر فرندلی باشه و خیلی خیلی ساده باشه، افراد بتونن از این راحت استفاده بکنن. این یه بخش کار ماست. توی بخش آپدیت MD هم که حوزه سلامت و پزشکی، یه نیم نگاهی هم به بحث لانجیویتی داریم که این هم باز جزء علاقه شخصی خود من بوده. توی 7-8 سال گذشته من خیلی توی این حوزه مطالعه کردم و کار کردم و خب میدونید دیگه طول عمر انسان خیلی افزایش پیدا کرده توی چند دهه گذشته. خب پزشکی باعث شده خیلی از بیماری‌های عفونی و اینها درمان بشن. حالا ما رسیدیم خط بعدی، یعنی به مشکل سرطان‌ها رسیدیم، به مشکل در واقع مشکلات بیماری‌های قلبی و عروقی رسیدیم و طی چند سال آینده این خطوط هم شکسته خواهند شد. یعنی توی پزشکی ما طی 7-8 سال آینده احتمالاً خیلی از سرطان‌ها قابل درمان خواهند بود. بسیاری از بیماری‌های قلبی و عروقی در واقع قابل پیشگیری خواهند بود و عمر بشر، میانگین عمر بشر باز هم طولانی‌تر خواهد شد. و این بحث پیری جمعیت که همه دارن حرفشون میزنن خیلی جدیه و خیلی واقعیه. از اونور هوش مصنوعی داره شغل‌ها رو تموم میکنه، از اونور عمر بشر داره به شدت طولانی‌تر میشه. واسه همین اینم از اون جاهای خالیه که باید بهش خیلی پرداخته بشه. اینکه چیکار کنی وقتی 80 سالت شد دیگه رو ویلچر اینور اونور نبرنت و بتونی همچنان کوالیتی اف لایف بالایی داشته باشی. اینم که میدونی اینم یه جنگیه که آره آدم نگاه میکنه یه تکنولوژی پیشرفت میکنه و ممکن خیلی بیماری‌ها بین بره و اینا، ولی میبینی دنیا هم انقدری که فکر میکنی بهش نیست. یعنی تکنولوژی هم بیاد اصلا شاید جنگ بشه اصلا میدونی سر این قضیه. میدونی شرکت‌های فارما وارد جنگ میشن، نمیدونم اصلا بحث قدرت میشه که کی اول به این تکنولوژی دست پیدا میکنه، کدوم کشور. یعنی با توجه به اتفاقاتی هم که اخیراً داریم میبینیم، یعنی در این سالهای اخیر داریم میبینیم، این همه خوشبین بودن یه مقداری جا داره که آدم یه مقداری بفهمه که به این راحتی هم این اتفاقا شاید نیفته. با اینکه خیلی طبیعیه دیگه تکنولوژی پیشرفت کنه، اگه تونستیم سرطان ریشه کن کنیم بکنیم دیگه، ولی یا میبینی اگه سرطان ریشه کن شه یه ساختاری از سیستم بهداشت و نمیدونم تکنولوژیایی که برای کارهای دیگه میاد به این راحتی و به این راحتی ریپلیسش نمیتونی بکنی. این اتفاق خواهد افتاد و امیدوارم که اونجا دوباره جنگ‌های جدید امثال من تو شروع میشه. آره ولی نظر من میدونی اینه که آدما باید این موضوع رو جدی بگیرن، به خاطر اینکه توی لانجیویتی بحث این نیست که عمرتو طولانی کنی ها، اصلا بحثی نیست. بحث اینه که الان تو این سن، تو سال 30 سالگی، تو 40 سالگی، تو 50 سالگی چطوری رو خودت سرمایه گذاری کنی که وقت اگه قرار شد عمرت طولانی تر باشه یا اصلا توی همون 70 سالگی هم بتونی کیف کوالیتی آف لایف بالایی داشته باشی. میدونید الان اتفاقی که میفته آدم وقتی مسن میشه فرتوت میشه، این لغت فریلیتی یا فرتوت شدن باعث میشه که مغز درست کار نکنه، بدن درست کار نکنه، هیچ جا درست کار نکنه. هیچ اشکالی نداره که تو از الان یه سری اصول رو رعایت کنی که بتونی اون زمان هم در واقع یک عملکرد خوب داشته باشی. به خصوص کسی که داره استارتاپ رو میندازه، حالا این مخاطبان پادکست شما بیشتر تو این حوزه هست دیگه، هیچ وقت به بازنشستگی معمولا فکر نمیکنه. آدمایی که معمولا دارن خودشون کار میکنن، من خودم هیچ وقت به این فکر نکردم یه روزی بازنشست بشم. من دوست دارم تا اون لحظه آخری که زنده هستم کار کنم و کار چون تفریح منه، بهترین تفریح من کارم. بنابراین مغزم برام مهمه. دوست ندارم مثلا یه اتفاقی بیفته که 10 سال دیگه مثلا یه کلمه‌ای که دارم بهش فکر میکنم لغت رو نتونم پیدا کنم یا بهره وریم یا پروداکتیویتیم بیاد پایین. بنابراین یه سری اصول اگه رعایت بکنم این گارانتی میکنه که من بتونم تا اون لحظه‌ای که میمیرم مفید باشم، برای خودم، برای جامعه‌ام، برای خانواده‌ام مفید باشم. و بنابراین به نظر من یه چیزی که همه باید یه نیم نگاهی به این قضیه داشته باشن. عالی. علی اصغر دمت خیلی گرم، بسی لذت بردم از صحبت کردم باهات. امیدوارم که حالت کلی خوب باشه. به تبریک میگم که با توجه به تمام این مسائل و مشکلاتی که داشتی به اصطلاح you're still sane و هنوز پاورجایی و داری به فعالیتت ادامه میدی.
دمت گرم. امیدوارم که بازم پیش ما بیای. مخلصم. منم تشکر میکنم از دعوت شما و خیلی خوش گذشت. دمت هم گرم. مشتی هستی. ممنون و خداحافظ.